درود بر شما، خوش آمدید به من و توهاب در 20مین روز از فروردین ماه 1404. من علی پیرهادی به همراه مدیا مصور در میز خبر در خدمت شما خواهیم بود. سخنگوی وزارت خارجه آمریکا گفته روز شنبه مذاکره انجام نمیشه بلکه این یک ملاقات. در سوی دیگه تهران همچنان تاکید داره که این مذاکرات به صورت غیر مستقیم قرار برگزار بشه 2 روز بعد از اینکه دونالد ترامپ اعلام کرد که روز شنبه به صورت مستقیم با مقامات جمهوری اسلامی گفتگو میکنن. آمریکا نهادها و یک فرد در ایران رو تحریم کرده. امشب مفصل به این موضوعات میپردازیم. من هم روایت نادیده شدن یک پرونده رو با شما در میون میگذارم. پرونده‌ای که به شکنجه و اعدام 8 متهمش ختم شد. درود بر شما. امروز این طرف استودیو من آرزو به همراه علی و امیرعلی همراهتون هستیم و قراره درباره احتمال بازگشت دایناسورها به دنیای ما صحبت بکنیم. البته تا اون موقع هنوز خیلی راهه. حالا دایناسور همین دایناسورمون مونده بود که اونم داره میاد. اصلا خدمت شما بعد از افشای رسوایی سفر معاون پارلمانی پزشکیان به قطب جنوب که باعث برکناریش به دلیل فشار افکارمون میشد، خانم این آقای معاون پارلمانی، این زنش، به مردم گفته شما حسودین. باورتون میشه؟ مفصل نمودین، نگاه از بالا به پایین حرف میزنید. از افشا که گفتی یه افشاگری دیگه هم اومده، ولی این دفعه توی بریتانیاست و متاسفانه گفتن افرادی که دارن پناهندگی میگیرن به کشورهای خودشون برمیگردن برای هالیدی، مخصوصا ایرانیا، و اسم 3 تا ایرانی اومده بیرون. قراره درباره اون بیشتر صحبت کنیم. یه مهمون عزیزم داریم، یک کارگردان ایرانی سوئدی آمریکایی که مطمئنم بلا استثنا حداقل با یکی از موزیک ویدیوهایی که تا حالا ساخته خاطره دارید. همراه ما باشید. رفقا با درود بیکران، امیدوارم خوب باشید و تندرست. من با علی آقای حمید سلام عرض می‌کنم به روی ماهتون. علی آقا مانند همیشه در خدمتتون هستیم. امیرعلی اون امروز اون ور نشسته، جات پیش شما خالیه. بله. امروز رفقا میخوایم در رابطه با اولویت شهروندان و مردم ایران صحبت کنیم. در میان این ابربحران هایی که داریم واقعا اولویت مردم ایران چیست؟ در این باره با هم صحبت میکنیم. نظرات علی آقا رو در این باره میشنویم. هستیم در خدمت. دم شما گرم، در خدمتیم. بالاخره ما در این برنامه متوجه میشیم که این مذاکره غیر مستقیم دقیقاً یعنی چی؟ یعنی هتل به هتل، اتاق به اتاق، بغل به بغل، کمد به کمد. امروز میفهمیم. ساعتی پیش وزارت خزانه‌داری آمریکا اعلام کرد 5 نهاد و یک فرد مستقر در ایران رو به دلیل پشتیبانی از برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی تحریم کرده. هدف از این تحریم‌ها ممانعت از دسترسی جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای عنوان شده. بر اساس بیانیه این وزارتخونه، شرکت‌های فنی و مهندسی آیین ایستا، پگاه آلومینیوم عراق، توریوم نیرو، صنایع آذرآب و ساخت و توسعه راکتورهای پارس در فهرست تحریم‌ها قرار گرفتن. همچنین مجید مسلط، مدیر عامل شرکت فنی مهندسی آیینیستا هم مشمول این تحریم‌ها شده. این تصمیم تنها 2 روز بعد از این گرفته شده که به دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا اعلام کرد از روز شنبه قراره با جمهوری اسلامی گفتگوهای رو در رو داشته باشن. مسعود پزشکیان، رئیس جمهوری اسلامی، گفته گفتگوهای غیر مستقیم روز شنبه عراقچی با توصیه‌های علی خامنه‌ای خواهد بود. موضع ما مشخص و خامنه‌ای بارها تکرار کرده و در رابطه با سایر مسائل که میتونه گفتگو شکل بگیره تعامل خواهیم کرد. عباس عراقچی، وزیر خارجه پزشکیان، هم که به الجزایر سفر کرده، طی اظهاراتی در سفارتخانه جمهوری اسلامی در این کشور مدعی شده موضوع هسته‌ای به معنای اطمینان دهی در مورد ماهیت صلح‌آمیز برنامه هسته‌ای ایران به ازای رفع تحریم‌ها تنها موضوع مورد گفتگوست. امشب در میز خبر مفصل این موضوعات رو بهش می‌پردازیم. رویترز گزارش داده یه مقام ارشد حزب الله به این خبرگزاری گفته این گروه شبه نظامی آماده است تا درباره سلاحاش با رئیس جمهور لبنان گفتگو کنه، مشروط بر اینکه اسرائیل از جنوب لبنان عقب نشینی کرده و حملاتش رو متوقف کنه. پیشتر ژوزف اون، رئیس جمهور لبنان، تاکید کرده بود خلع سلاح حزب الله یک اولویت ملی و بین المللیه و تصریح کرد که تنها راه عملی برای تحقق این هدف گفتگوه.
کمال شهادی وزیر وابسته به حزب نیروهای لبنان از مخالفان حزب الله به رویترز گفته چند وزیر دولت لبنان خواستار تدوین جدول زمانی برای خلع سلاح حزب الله هستند. به گفته او روند خلع سلاح نباید بیش از 6 ماه طول بکشه و به فرایند خلع سلاح شبه نظامیان پس از جنگ داخلی لبنان به عنوان نمونه موفق اشاره کرده. الهام علیف رئیس جمهور جنجالی جمهوری آذربایجان در همایشی که در دانشگاه آدا برگزار شده به حمله مسلحانه به سفارتخانه کشورش در تهران اشاره کرده و گفته برای اینکه روابط با جمهوری اسلامی به طور کامل عادی سازی بشه، اون تروریست و افرادی که پشت سر او قرار دارن باید پاسخگو باشن و در دادگاه عدالت مجازات بشن. ایلنا گزارش داده خانه تاریخی منتسب به باقرخان، سالار ملی و از قهرمانان جنبش مشروطه ایران با وسعت 4850 متر مربع در تبریز رها شده و احتمال فرو ریختن اون به دلیل فرسایش بنا افزایش یافته. به گزارش ایلنا، شهرداری و میراث زیر بار مرمت این ساختمون نمیرن. جلال ملکی سخنگوی سازمان آتش‌نشانی شهرداری تهران از ریزش یک ساختمان 3 طبقه بر اثر گودبرداری غیراصولی در خیابان هادی خبر داده. به گفته ملکی ساکنان ساختمان روز قبل با هوشیاری متوجه افزایش تعداد ترک‌ها و سر و صداهایی در دیوارها شده بودند و هر 3 تا خانواده‌ای که در این منزل زندگی می‌کردن این ساختمان ترک کرده بودند. چند ساعت بعد این ساختمان کاملا تخریب شده و خوشبختانه کسی زیر آوار نبوده. حمید برادران مدیر عامل شرکت کنترل ترافیک شهرداری تهران از اضافه شدن 15,000 دوربین نظارت تصویری به تهران تا پایان سال جاری خبر داده. برادران گفته یکی از اولویت‌های شهرداری تهران هوشمندسازی و پایش هوشمند پایتخته و تقریباً حدود 3,000 میلیارد تومان بودجه و اعتبار به این حوزه اختصاص داده شده. به گفته برادران پایش نظارت تصویری و استفاده از تجهیزات هوشمند مصنوعی برای کشف تخلفات منجر به حادثه و قانون‌گریزها صورت می‌گیره. در اعتراض به پیدا شدن مارمولک در غذای دانشگاه علوم پزشکی کاشان، دانشجوها ظروف غذای خودشون رو به نشونه اعتراض در محوطه دانشگاه همونطور که می‌بینین قرار دادن. معاونت دانشجویی این دانشگاه با تایید ماجرا اعلام کرده مارمولک در فرایند طبخ نبوده و احتمالاً هنگام توزیع وارد غذا شده. دانشگاه کاشان ضمن عذرخواهی از دانشجویان پیمانکار بخش غذا رو مسئول دونسته و اعلام کرده با این کوتاهی به شدت برخورد و بالاترین جریمه رو اعمال میکنه. بله. اما در جدیدترین تحولات از مذاکرات احتمالی میان جمهوری اسلامی و ایالات متحده، تامی بروس سخنگوی وزارت خارجه آمریکا اعلام کرده که جلسه هیئت آمریکایی و جمهوری اسلامی در عمان تنها یک ملاقات و به هیچ عنوان به معنای مذاکره نخواهد بود. او گفته این دیدار صرفاً برای ارزیابی شرایط و تعیین چارچوب‌های آینده برگزار خواهد شد. Well, this is a meeting that's happening, right? On Saturday, there's a meeting. There's no negotiations, right? This is a dynamic where the president has made very clear, and certainly the secretary has made very clear, that Iran will never have a nuclear weapon, and it's just that I think is the focus right now, the nature of what's happened, and Iran's current situation. I think the president's remarks yesterday speak for themselves. That and he's committed to diplomacy. He's spoken about wanting to have a deal with Iran to get this done. And now it's up to Iran. And if they don't want to, it will be very, very bad for them. So those are the two, I think, clear options here. This is an initial sort of feel out as to whether to progress. I think it's touching base. Yes, indeed. Again, it's not a negotiation. It's a meeting. And that's what the commitment is. And finally, you mentioned that Steve Witkoff is going. Is he leading the delegation? I can't speak to that, but he will be there. همزمان روزنامه واشنگتن پست به نقل از 2 مقام آمریکایی گزارش کرده که اگر گفتگوها مستقیم نباشه استیو ویتکاف احتمالاً به عمان نمیره. جمهوری اسلامی اصرار داره که این گفتگوها غیر مستقیم. مسئول پزشکیان رئیس جمهوری اسلامی هم در واکنش به این تحولات در مراسم روز ملی فناوری هسته‌ای گفته که گفتگوهای غیر مستقیم روز شنبه با توصیه‌های علی خامنه‌ای برگزار خواهد شد. ما گفتگو می‌کنیم.
همونجوری که مقام معظم رهبری فرمودن غیر مستقیم و با عزت و سربلندی و هر ضمانتی برای این که لازم باشه که ما به دنبال بمب هسته‌ای نیستیم. ما امنیت میخوایم، ما اهل گفتگو هستیم، اما با عزت و سربلندی از دستاوردهای خودمون کوتاه نخواهیم آمد. با گفتگوهایی هم که شکل میگیره الان روز یک شنبه آقای دکتر عراقچی با توصیه ها و سفارش هایی که مقام معظم رهبری فرمودند رو در عمان با نمایندگان آمریکا در یک جلسه غیر مستقیم گفتگو خواهند کرد و موضع ما در رابطه با مسائل مشخصی که مقام معظم رهبری بارها تکرار کردن روشن، محکمه و در رابطه با بقیه مسائلی که میتونیم با هم دیگه تعامل کنیم و تعامل کردیم انشالله گفتگو شکل بگیره. پزشکیان البته از این هم فراتر رفت و هنوز توافق نشده وعده داده که ایران هیچ مخالفتی با سرمایه گذاری مشروع حتی از سوی سرمایه گذاران آمریکایی نداره، اما اونچه که جمهوری اسلامی نمیپذیره سیاست‌های مداخله جویانه و براندازی است. ما اعلام کردیم مقام معظم رهبری، من خدمتشون بارها هر هفته خدمتشون هستیم، اصلا مقام ایشون با سرمایه گذار آمریکایی تو کشور هیچ گونه مخالفتی ندارن. سرمایه گذار بیاد سرمایه گذاری بکنه. ما با توطئه کردن، با براندازی، با سیاست‌های غلطی که اونا دارن میکنن، ایران محل جایی نیست که یه عده بیان و توطئه بکنن و کشور رو بخوان در حقیقت نابود کنن. اطلاعات بگیرن و بعد بیان اون آدمایی رو که اطلاعات گرفتن ترور کنن. سرمایه گذاری بیان تو کشور سرمایه گذاری بکنن. مقام معظم رهبری فرمودن ما آماده مذاکره هستیم ولی نه به صورت مستقیم، برای اینکه اعتماد نداریم. نمیشه از این ور همه امکانات و یا ارتباطات ما رو شما بخواید چون میگن تحریم کنید ما رو و بعدم بیایید بگید بیایید با هم گفتگو کنیم و در گفتگو باید اینا رو بپذیرید. در همین حال عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی در دیدار با مقامات الجزایری تصریح کرده که موضوع هسته‌ای تنها به اطمینان دهی درباره ماهیت صلح‌آمیز برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی و رفع تحریم‌ها مربوط میشه و هیچ موضوع دیگری در دستور کار نیست، در حالی که جزئیات مذاکره‌ای که قراره در عمان صورت بگیره در میان گمانه‌زنی‌ها و گزارش‌های منتشر شده از سوی هر دو طرف تقریباً گنگ مونده. کارولین لویت سخنگوی کاخ سفید در پاسخ به سوالی درباره جزئیات این مذاکره گفته که جزئیات بیشتری از مذاکرات روز شنبه به دلایل امنیتی منتشر نخواهد شد، اما همچنان تاکید کرده که ترامپ از امکان گفتگوهای مستقیم سخن گفته و به وضوح هشدار داده که اگر این مذاکرات به نتیجه نرسه جمهوری اسلامی با پیامدهای وخیمی روبرو خواهد شد. Well, first of all, when it comes to Saturday, I won't get ahead of the president. He has said there will be direct talks with Iran on Saturday. I won't further any details from this podium for obvious reasons, security reasons. It will, provide an update as we always have. However, when it comes to Iran, the president has reimposed crippling sanctions on the Iranian regime, and he's made it very clear to Iran they have a choice to make. You can strike a deal with the president, you can negotiate, or there will be hell to pay. And as the president said yesterday, if they don't choose to move forward with diplomacy and a deal, which is the direction we do see them headed in, there will be grave consequences to pay. کانال 12 تلویزیون اسرائیل هم به نقل از منابع ناشناس گزارش کرده دونالد ترامپ روز شنبه به جمهوری اسلامی مهلتی 60 روزه برای حصول توافق خواهد داد، اما روزنامه آلمانی اشپیگل پیش بینی کرده با وجود اون که موقعیت مذاکراتی مقامات تهران ضعیف‌تر از آمریکاست و واشنگتن تهدید کرده در صورت عدم دستیابی به توافق فشارها رو بر تهران افزایش خواهد داد، اما بعیده که جمهوری اسلامی به سرعت در برابر آمریکا کوتاه بیاد. روشنک آسرکی روزنامه‌نگار و تحلیلگر اقتصادی همراه ما شدن برای بررسی بیشتر موضوع. درود بر شما خانم آسرکی. آیا واقعا جمهوری اسلامی اونطور که مسئول پزشکیان میگه میتونه دعوت کنه از سرمایه‌گذارهای آمریکایی که برن در اونجا سرمایه‌گذاری کنن و اساساً آیا سرمایه‌گذار آمریکایی حاضر میشه پولش رو در اقتصاد ایران ببره و اونجا سرمایه‌گذاری کنه؟
بر شما و درود به همه بینندگان عزیز. موضوعی که وجود داره این هست که اساساً در ساختار اقتصاد ایران شرایطی وجود نداره که بشه به صورت خیلی جذاب برای سرمایه‌گذار خارجی فضایی رو ایجاد کرد. یعنی سرمایه‌گذار خارجی برای ورود به بازار ایران باید متوجه این موضوع باشه که ریسک پایینی رو متحمل بشه، در حالی که جمهوری اسلامی ریسک بسیار بالایی رو به وجود آورده در اقتصاد ایران. ساختار بوروکراسی و ساختار اجرایی در ایران، در جمهوری اسلامی، یک ساختار به شدت فاسد هست، ساختاری هست که مبتنی بر رانت و مافیا عمل میکنه. از طرف دیگه قوانین سرمایه گذاری و تجارت در ایران بسیار قوانین گاهن مبهم و در کل قوانین دست و پاگیری هستند. موضوع بعدی، حالا جدای از بحث تحریم ها، موضوع بعدی موضوع FATF هست که همچنان به دلیل عدم شفافیت مالی جمهوری اسلامی ایران در فهرست سیاه FATF قرار داره. همه اینها باعث میشه که اساساً با وجود ظرفیت بالایی که ایران کشور ما برای جذب سرمایه‌گذاری خارجی داره، اما ساختاری هست که دفع میکنه سرمایه‌گذار خارجی رو و به همین دلیل هم معمولا سرمایه‌گذاری خارجی در ایران رقم بسیار ناچیزی هست، حتی در شرایطی که تحریم نبوده. و نکته بعدی هم اینه که جمهوری اسلامی زمانی هم که آمده و سرمایه‌گذار خارجی رو آورده در ایران و خیلی هم تبلیغ کرده، مثل قراردادهایی که با چین یا روسیه داشته، اساساً با یک امتیازدهی گسترده و اصطلاحاً با یک کشور فروشی، ایران فروشی این کار انجام داده. در نتیجه خیر بستری فراهم نیست برای سرمایه‌گذار آمریکایی یا هر سرمایه‌گذار خارجی دیگه. خانم آسترکی، این تناقضات در گفتار مقامات جمهوری اسلامی از کجا میاد؟ خب سالها صحبتشون این بوده که آمریکا ستیزی یک بخشی از هویت جمهوری اسلامیه. همین چند ماه پیش علی خامنه‌ای صحبت از این میکرد که با دولت ترامپ هیچ مذاکره‌ای نمی‌کنه. حتی گفته بود که این مذاکره با اینها شرافتمندانه نیست. از سوی دیگه می‌بینیم که الان مسئول پزشکی‌ها میگه که خب خامنه‌ای گفته که ما مذاکره می‌کنیم، میاد سرمایه‌گذارهای خارجی رو یا سرمایه‌گذارهای آمریکایی رو دعوت می‌کنه که در ایران سرمایه گذاری کنن. یا مثلا میبینیم در سپاه هم مثلا در شهر موشکی جدیدی که درست میکنن پرچم آمریکا رو حذف میکنن از اون مسیری که حالا ماشیناشون رد میشده. این تناقضات از کجا میاد؟ آنچه که وجود داره اینه که اولا فشارهای حداکثری ایالات متحده جواب داده و شخص علی خامنه‌ای و کل نظام جمهوری اسلامی رو مجبور به عقب نشینی کرده و تن دادن به مذاکره با ایالات متحده. اما در این تناقضایی که شما بهش اشاره کردید بعد متوجه این موضوع باشیم که بعضی وقتا هست پشت تریبون‌ها صحبتایی که میکنن هدفشون مخاطب ارزشی داخلیه، یعنی بخشی از مخاطبینی که حامی نظام هستن به شدت مخالف روابط با ایالات متحده هستن، یک موضع ایدئولوژیک نسبت به این موضوع دارن و به اونها مخاطبشون هستن. گاهی وقتا مخاطب مردم عادی هستن، شهروندان ایرانی هستن که میخوان به اونها یک امید کاذبی رو بفروشن که همه چی به این مذاکره گره خورده و وقتی ما مذاکره کنیم همه چی خوب خواهد شد، وضعیت خوب خواهد شد، در حالی که به اعتقاد بسیاری از کارشناسان دست کم در حوزه اقتصادی مسائل لزوما با برداشته شدن تحریم‌ها و حصول یک توافق هسته‌ای بین ایالات متحده و جمهوری اسلامی حل نخواهد شد. بعضی وقتا هم مسائلی رو که مطرح میکنن مخاطبینشون دولت‌های غربی هستن، خود دولت ایالات متحده است و همه اینها به دلیل این پریشان احوالی که در فکر و عمل جمهوری اسلامی وجود داره باعث میشه که ما مدام در اظهارات بسیار متناقض رو از مقامات ارشد حکومتی و حتی خود علی خامنه‌ای ببینیم. خیلی سپاسگزارم از حضور شما در میز خبر، خانم روشنک آسترکی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر اقتصادی که همراه ما بودید. سپاس. زنده باشید. بله، اما این نوع گفتمان برای جمهوری اسلامی یه دردسر دیگه هم به وجود آورده. تغییر رویه تحقیرآمیز و یکباره جمهوری اسلامی در ارتباط با مذاکره آمریکا و به ویژه مخفیکاری حکومت در اذعان به تن دادن به مذاکره با دونالد ترامپ در سایه جنگ و فشار حداکثری برخی از چهره‌های موسوم به ارزشی و پیاده نظام‌های حکومت در شبکه‌های اجتماعی رو برانگیخته. در مواردی این افراد که به اصطلاح ذوب در ولایت نامیده میشن حتی به خامنه‌ای هم تاختن. مهدی بابایی، روزنامه‌نگار نزدیک به سپاه پاسداران که تا پیش از این خواستار اعزام نیروهای بسیجی برای ضرب و شتم به مخالفان حکومت شده بود، امروز در مطلبی در کانال تلگرامش نوشته:
بعد از اعلام خبر مذاکره حکومت اسلامی با دونالد ترامپ دچار فروپاشی ایدئولوژیک شده. او نوشته من کاری ندارم به اینکه توافق میشه یا نمیشه. من الان دچار فروپاشی ایدئولوژیکی شدم. چون ایدئولوگ بنده منظور خامنه‌ای یک بار گفته مذاکره با آمریکا شرافتمندانه نیست. الان هم شنیدم سردار باقری فرمودن رهبری دستور مذاکره داده. این موضوع من رو به یه فروپاشی ایدئولوژیکی رسونده و با این صحبت‌ها که تحمیل شده و فلان شده این فروپاشی رفع نمیشه. یه بار سر قضیه برجام بلیت این توجیهات رو سوزوندن. الان توضیحات جدید و منطقی نیازه. این تحلیلگر در پست دیگه ای نوشته قضیه مذاکره با آمریکا شبیه لیبیه. او با اشاره به این نکته که رژیم در این مذاکرات بدون اینکه امتیازی بگیره زیر فشار فقط امتیاز خواهد داد نوشته بی نتیجه موندن این مذاکرات باعث اعتراضات مشابه با اعتراضات دیماه 1396 میشه که مردم خشمگین در خیابونها علیه تمامیت حکومت شعار بدن. حساب کاربری روح الله در شبکه اجتماعی ایکس که تا پیش از این کارش حمایت از خامنه‌ای و سپاه پاسداران بود با انتقادی از مخفیکاری و دروغگویی حکومت درباره مذاکرات تحقیرآمیز جمهوری اسلامی با دونالد ترامپ نوشته اگر ترامپ دهن لقی نمی کرد اینا تا شنبه صداشون در نمی اومد. شنبه هم می گفتن عراقچی رفته مسقط با سلطان عمان مسقطی بخوره و برگرده. علیرضا اکبری حقوقدان نزدیک به سپاه هم نوشته این خفت و خواری نتیجه مستقیم عقب نشینیه. حالا هی بگین اولویت نیست و عماد کاربر ارزشی و کارشناس اداره امور عمومی دانشگاه تهران در شبکه ایکس با انتقاد از مقامات جمهوری اسلامی که قصد مذاکره با آمریکا رو دارن به طور تلویحی نتیجه این مذاکرات رو تغییر ماهیت جمهوری اسلامی دونسته و با انتشار تصویر عجیبی نوشته خداوند این فتیش حل همه مشکلات از راه مذاکره رو در کارگزاران بخشکاند و در ایشان رویه و روحیه تلاش، خلاقیت، تدبیر، توکل، اخلاص و تخصص و تعهد رو زنده کنه. بله. شعاری هم که روی ماشین زده بودن خیلی جالب توجه بود که نون و پنیر و خاویار ظریف الکسیس رو بیار. اما این ویدیو رو هم بریم هم ببینیم از یه اینفلوئنسر محجبه که تا پیش از این تمام هم و غمش علی خامنه‌ای و نظام بود. ببینیم. جمهوری اسلامی جان میدونی مشکل من و تو از کجا شروع شد؟ وقتی نفهمیدی چه کاری و تو چه زمانی انجام بدی. مثل کی؟ مثال برات میزنم. الان که جان محو نشدن یک کشور مسلمان مظلوم از این کره خاکی باید برات مهم باشه، به فکر مذاکره غیر مستقیم با آمریکا توی عمانی. اینقدر درک و شعور تو ضعیفه، اینقدر قسی القلب داری میشی. الان سپاه چرا جواب نمیده؟ چرا بعد صادق اومدن 5 ارتشی رو شهید کردن؟ چرا هیچکی جواب نمیده؟ به من بگو دیگه. اومدن خاکت، توی خاکت پهباد اومد، توی خاکت جت جنگی اومد. بفهم، شعور داشته باش. به خدا داره به اینجا میرسه، نفسم نمیدونم چجوری بالا نمیاد. الان که تو عقب نشینی کردی سر حجاب بهمانه 1000 تا چه عقب نشینی کردی؟ تا کجا؟ تا به من بگو تا کجا میخوای عقب نشینی کنی؟ اگه میخوای عقب نشینی کنی ما بریم یمن. خوب بود نفسش در نمی اومد. بله، اما برای اینکه بیشتر بتونیم این شرایط رو بررسی کنیم از آقای علیرضا کیانی سردبیر نشریه فریدون و تحلیلگر سیاسی دعوت کردیم که امشب همراه ما باشن. درود بر شما آقای کیانی. آقای کیانی، آیا حکومت میتونه این هواداران ذوب در ولایتش رو قانع کنه که این مذاکرات تحقیرآمیز رو بپذیرن؟ درود بر شما، درود بر کسانی که برنامه رو میبینن. مجبور هستم بپذیرن. نزد هسته سخت قدرت، نزد خامنه‌ای و نزد تیم خامنه‌ای، اونها در جایگاهی نیستند
که بتونن توان اعمال نظر داشته باشن. این شخص خامنه‌ای که تمام این مسائل رو هدایت میکنه، پیش میبره. برجام هم با نظر مثبت آقای خامنه‌ای نهایی شد، به فاصله 20 دقیقه در مجلس شورای اسلامی تصویب شد. یه سری اراذل و اوباش ولایی مثل همین اینفلوئنسری که نشون دادید اونجا هم که به اسم نماینده مردم در مجلس بودن جیغ کشیدن، گریه کردن، ولی اینا کاری نیستن. 20 دقیقه‌ای تصویب شد برجام. من سخنان خامنه‌ای اگه یادتون باشه در اردیبهشت 1400 خامنه‌ای یه حرفایی زد اونجا و تاکید کرد که همه بدونند که سیاست خارجه در هیچ کجای دنیا از وزارت خارجه تعیین نمیشه. بعد خود خامنه‌ای بعد از این جمله باز اونجا هم تاکید کرد که مسئولان عالی رتبه تر از وزارت خارجه هستند که سیاست خارجه رو تعیین میکنن، وزارت خارجه مجریه. بعد اشاره کرد به اسم شورای عالی که شورای عالی امنیت ملی تصمیم میگیره در مورد تصمیمات حوزه سیاست خارجه. حالا این شورای عالی امنیت ملی چه؟ در واقع بازوی تصمیم گیری خامنه‌ای هستش و خامنه‌ای بر اساس قوانین خود جمهوری اسلامی تنها شخصیه که میتونه مصوبات شورای عالی امنیت ملی رو هم وتو کنه و حتی همون مصوبات بعد از تایید خامنه‌ای قابل اجرا هستن. حالا یه سری احمق آخرالزمانی هم هستن مثل همین این اینفلوئنسری که نشون دادید، اینا توی بدنشون داره تو ایران قرن 21 زندگی میکنه ولی ذهنشون تو بدر و خیبر و 1400 سال پیش در واقع گیر کرده و من فکر میکنم که البته بخش عمده رفتارها و مخالفت‌ها کنترل شده است. من پرسشی از شما شنیدم الان؟ نه خیر. من اگه بفرمایید. داشتم اینو میگفتم که اساساً حالا جدای از این در واقع احمق‌های آخرالزمانی که میگم هیچ در واقع درکی ندارن از مصالح خود رژیم اسلامی، یه رفتارشناسی رژیم هم به نظر من نشون میده که خود خامنه‌ای از نزاع محدود بین کارگزاران نظام استقبال میکنه، از رقابت بین فرزندان نظام، از دعوا زیر عبای آقا. خامنه‌ای از این خوشش میاد چون بیش از اینکه خود این مسئله براش اهمیت داشته باشه، اون پیامدهاش و انگیزه های فرامتنی که دنبال میکنه اهمیت داره. یکی این که تلاش میکنه این نزاع رو به مثابه نمایش پویایی نظام، رقابت در درون خود رژیم به مردم بفروشه، به جهان بفروشه. نکته دومی که جایگاه فیصل بخش خودش رو تحکیم میکنه. فصل الخطاب منم، یعنی وقتی دعوا اوج میگیره میاد وسط و به مثابه و فصل الخطاب جایگاه خودش رو تثبیت میکنه. یادتون میاد سال 92 که تو اون به اصطلاح انتخابات ریاست جمهوری ولایتی چه حملات سنگینی کرده بود به جلیلی؟ حالا ولایتی و جلیلی هر دوتا کارگزار مستقیم خامنه‌ای هستن. اصلا جلیلی در اون مذاکرات بدون اجازه خامنه‌ای آب نمیخورد، ولی ولایتی اومد تو تلویزیون به خود جلیلی حمله کرد. یعنی عرضم اینه که به اصطلاح این بالا رفتن سطح تنش رو خامنه‌ای خوشش میاد، چون در واقع میتونه فردا به مثابه این بپوشه که خب یه اختلافی بود، من به مثابه فصل الخطاب حل کردم و به واسطه همین احمق‌های آخرالزمانی میتونه خودش اولین مخالف توافقی باشه که بنا به مصلحت نظام پذیرفته. جناب کیانی، در زمان برجام هم ما یه سری مخالفت‌هایی دیدیم. آیا الان شرایط عوض شده و این هواداران امکان داره به مخالفان جدی نظام بدل بشن؟ ببینید من بسیار بعید میدونم، چون اگرچه کاملا با شما موافقم، سطح تنش بین رژیم اسلامی و جهان و منطقه بعد از 7 اکتبر خیلی بالا رفته. سطح تنش در درون در واقع خود رژیم و بین کارگزاران رژیم هم خیلی بالا رفته. یعنی الان خامنه‌ای دیگه دست خیلی بازی نداره برای اینکه بخواد بازی کنه. اما در خود جمهوری اسلامی که پرسش شما به اون مربوط میشد، چون بین تمام طرف‌ها بر سر حفظ کلیت نظام توافق وجود داره، این دعواها کاملا قابل کنترله. و اساسا اینم فراموش نکنیم جمهوری اسلامی تخصص تقسیم برانگیزی داره در خلق مخالفان قابل کنترل، یعنی اونا رو میتونه کنترل کنه.
و این میگم این اراذل و اوباش ولایی هم در واقع به راحتی با 2 تا در واقع پس گردنی توسط نیروهای به اصطلاح امنیتی به نظر من کاملا قابل کنترل هستن و از این منظر جای نگرانی نیست. اون چیزی که در واقع به نظر من مخالفان رژیم باید نگران اون باشن اینه که این دعواها در درون رژیم جدی گرفته نشن، چون اگر این دعوا جدی گرفته بشن نگاه‌ها از بیرون برمیگرده به درون کشور. ما برای در واقع برانداختن جمهوری اسلامی و استقرار دولت ملی در کشور نیازمند به مخالفت با کلیت این مسئله یعنی جمهوری اسلامی هستیم، چه اصلاح طلب، چه اصولگرا، چه اصولگرایی که دارن مخالف توافق هستن، چه اصولگرایی که موافق توافق هستن. سپاس از شما جناب آقای علیرضا کیانی سردبیر نشریه فریدون. ممنون. بله، توضیحات جالبی بود آقای کیانی دادن، اما برای نگاهی عمیق‌تر به واکنش ارگان‌های خبری حکومت نگاهی کوتاه بندازیم مطبوعات امروز چاپ تهران. روزنامه حکومتی کیهان، ارگان خبری علی خامنه‌ای، در شماره امروز خودش با اعتراف به استراتژی حکومت برای وقت کشی نوشته مذاکرات غیر مستقیم در واقع تاکتیکی برای محک زدن و رسواسازی طرف آمریکایی است و اگر توسط وزارت خارجه درست مدیریت شود میتواند به عنوان سرعتگیر در مقابل دشمن عمل کند. روزنامه جوان، ارگان خبری سپاه پاسداران، هم نوشته که حکومت به هیچ وجه درباره تسلیحات موشکیش مذاکره نمی‌کنه. این روزنامه نوشته این دقیقاً همون جاییه که میتونه به پایان این مذاکرات بیانجامه و شاید آمریکا برای بی‌نتیجه موندن مذاکرات این مباحث رو در اون گنجونده. روزنامه حکومتی خراسان نزدیک به محمد باقر قالیباف با اشاره تلویحی به خشم برخی از هواداران حکومت و شخص خامنه‌ای درباره این مذاکرات اونها رو جریان‌های مشکوکی که لباس انقلابیگری پوشیدن خطاب کرده و نوشته برخی میخوان نظام رو در مذاکرات به ذلت متهم کنن. و روزنامه جامعه جمع وابسته به صدا و سیمای حکومتی هم ادعا کرده دستور کار مذاکرات عمان رو جمهوری اسلامی معین کرده. این روزنامه در توضیح دستور کار مذاکرات ادعا کرده این جمهوری اسلامی بوده که محل مذاکرات، موضوعات مورد مذاکره و حتی شکل مذاکره رو تعیین کرده. این در حالیه که ایالات متحده آمریکا در عمل با فشار و ارعاب جمهوری اسلامی رو به میز مذاکرات کشونده. اما یه موضوع دیگه هم که دیروز اتفاق افتاد بحث اعدام 5 شهروند ایرانی بود که میدونم تو مفصل به این موضوع نگاه کردیم. این پرونده رو ما به صورت اختصاصی بررسی کردیم. این پرونده برمیگرده به سال 1394 که روزنامه خراسان برای اولین بار نوشت که در بهمن ماه 27 نفر بازداشت شدن به جرم همدستی با داعش. اتهامی که خب بعد چندان صحت و سقمش تایید نشد. از این تعداد 25 نفر سنی بودن و 2 نفر شیعه و متعلق بودن به استان‌های مختلف، خراسان رضوی، خراسان شمالی، گلستان، استان‌های متفاوتی بودن. این افراد بینشون برادر، پدر و پسر شهید هم دیده میشد. 3 سال اینها در زندان بودن، 2 سال همگی، 2 سال در انفرادی با بدترین شکنجه ها دست و پنجه نرم می‌کردن و 1 سال در بند عمومی زندان وکیل آباد. بعد از این مدت 18 نفر از اونها بعد از 3 سال با قرار وثیقه‌های بسیار سنگین آزاد شدن، البته به مرور و جدا جدا. و از این تعداد 9 نفرشون در بازداشت ماندند و خب زیر فشارهای بسیار سنگینی قرار داشتن. وقتی من میگم فشار، از دست و پا شکستن یا حالا شلاق زدن و کابل زدن صحبت نمی کنم. اونها رو ساعتها سر و ته آویزون میکردن، حتی در مقعدشون گاز فلفل زده بودن، جوری که خب بعد از اونها حتی قادر به راه رفتن نبودن، باید بهشون کمک میشد برخی هاشون. و سرانجام در شعبه اول دادگاه انقلاب مشهد به ریاست حسن حیدری به اتهام بغی بهشون اعدام دادن. 3 نفر از اونها در دی ماه 13 دی 1399
مصادف با اولین سالگرد کشته شدن یا مرگ قاسم سلیمانی اعدام شدن متاسفانه، که اسمشون بود حمید راستبالا، گجیر سعادت جهانی و محمد علی درویش. اما بعد از اون هم در حالی که هیچ کدوم از اینا حتی اجازه تماس نداشتن با نزدیکان و بستگانشون، وکیل نداشتن. یه چیز معمولی هم هست در جمهوری اسلامی، ما می‌بینیم جدیدن هر کس که حالا جدیدن که داریم میگیم اخیراً در همین سالهای اخیر هر کسی که می‌خواستن اعدام کنن نگذاشتن خانواده آخرین ملاقات رو باشون داشته باشن، برای ماها ممنوع ملاقات بودن، ممنوع تماس بودن. بله، یعنی رویه ثابت شده واسه جمهوری اسلامی. دقیقاً، و حتی اجازه ندادن به اینها که وکیل داشته باشن. اما اون 6 نفر دیگه چه کسایی بودن؟ اون 6 نفر هم بعد از اینکه کلی پروندهشون بالا و پایین شد و بعد تونستن وکیل داشته باشن، وکیل هاشون باز در واقع خواستن که برگرده پرونده به دوباره مراحل دادرسی، در دیوان عالی با حکم رازینی اعدام تایید شد. این 6 نفر یکیشون مالک فدایی نسبه که شیعه بود، اهل سبزوار، چند تا بچه داشت، حتی 2 تا از بچه‌هاش در رشته‌های رزمی مدال آورده بودن. کابینت ساز بود. تاج محمد خرمالی کارگر بود، اهل روستای نظام آباد ترکمن صحرا. عبدالرحمن گرگیج اهل کلاته گرگان بود و یک بار اینو میخوام بهش تاکید کنم، یک بار ایشون از این اتهام در این پرونده تبرئه شده بود و حتی حکم تبرئه‌اش رو داشت، اما هیچ کس به این حکم تبرئه‌ای که در دست ایشون هم بود توجهی نکرد. و خب یه دختر داشت و 2 تا پسر. عبدالحکیم عظیم گرگیج اهل شهرستان آقلا بود، ایشون تو زاهدان زندگی می‌کرده و چند تا هم بچه داشته. و فرهاد شاکری که 45 ساله بوده. من نمیتونم همه این پرونده ها رو باز بکنم خب و راجبش زیاد توضیح بدیم به خاطر اینکه وقتمون کمه، اما راجب همین آخری بگم. فرهاد شاکری 45 سالش بود، اهل گنبد کابوس بود، در نیشابور زندگی می‌کرد، زنبورداری داشت. برای یه پرونده‌ای که باز براش پرونده سازی شده بود چون سنی بود و در یک شهر کوچیکی زندگی می‌کرد، بیفته زندان. و سال 94 که حالا این اتهامات رخ میده، ایشون تو زندان بوده. کسی که تو زندانه جرمی نمیتونه مرتکب بشه، اما بعد هم از اون جرم تبرئه میشه، میره ترکیه، به خاطر اینکه اون زنبورداریش خب به هر صورت خراب شده بوده، میره ترکیه و اونجا در یک کارگاه تاب و سرسره سازی کار میکنه. بعد از یک سال که برمیگرده، در مرز غربی بازداشت میشه و 6 ماه خانواده‌اش ازش کاملا بیخبر میمونن و بعد متوجه میشن که همچین اتهامی بهش زده شده و ایشون رو آوردن در بند 6 که زندان وکیل آباد. و خب متاسفانه روز گذشته هم به همین اتهام ایشون اعدام شدن. شما گفتی 6 نفر، میدونم که 1 نفرشون هنوز اعدام نشده. بله. خوشبختانه و ظاهرا در قرنطینه است. خیلی از این سازمان هایی که صحبت میکنن در موقع برای اینکه حالا نه به اعدام باشه یا جلوگیری بکنن از اعدام، شاید الان مثلا بیان بگن که ما از اینا خبر نداشتیم، در صورتی که میدونم شما 1 سال پیش هم همین افراد اومدی در برنامه خبر اون زمان تلویزیون من تو در اتاق خبر مطرح کردی. الان هم 1 نفر از اینها هست. اون نفر کیه و چه کار میشه کرد که جلوی اعدام این فرد حداقل گرفته؟ عیسی عید محمدی، کارگر کشاورز مجرد اهل شهرستان آقلا یا استان گلستانه. بله علی جان، همونطوری که اشاره کردی ما پیشتر هم بارها راجع به این موضوع صحبت کردیم. همون موقع گفتیم که حکم اعدامشون در دیوان عالی تایید شده و بنابراین به روز بستگی داره و باید همه تلاش کنن اسمش رو بیارن، راجع بهش صحبت بکنن تا جلوی حکم گرفته بشه. اما خب متاسفانه این اتفاق نیفتاد. همونطوری که میگه الان خیلی‌ها میگن که ما اصلا اینا رو نمیشناختیم، در صورتی که ما بارها اطلاع رسانی کردیم و الان هم اگر اسم آقای عیسی عید محمدی رو نیارن، راجع بهش صحبت نکنن، یکی دیگه از اعضای این پرونده است. و در این حال بگم اون 18 نفر هم پروندهشون بسته نشده، با قرار وثیقه سنگین آزادن، یعنی میتونن موقت آزادن. پس رفقا یادمون باشه که حتما صدای عیسی عید محمدی باشیم. تنها فردی که از جمع اون 9 نفر مانده است برای ما و هنوز حکومت تنابه دارش رو گردن
این شهروند ایرانی ننداخته صداش باشیم تا بتونیم او رو از طناب دار حکومت نجات بدیم. برسیم به گزارشگر، بخش محبوب میز خبر. بله. که باز هم زحمتش با شما بود. ممنون. اعتراضات اهواز بازنشسته ها امروز اولین ویدیوهاییه که ما میخوایم براتون پخش کنیم. ببینیم با هم. دولت دخالت نکنه. صندوق نفت خصوصی دولت دخالت نکنه. صندوق نفت خصوصی دولت دخالت نکنه. یوسفی حمایت یوسفی حمایت صندوق دارم صندوق دارم حمایت بازنشسته داد بزن حق تو فریاد بزن بازنشسته داد بزن حق تو فریاد بزن گرانی تورم برای جان مردم نه مجلس نه دولت نیستن به فکر ملت رزمندگان دیروز گرسنگان امروز رزمندگان دیروز گرسنگان امروز گرانی تورم برای جان مردم. اینم اعتراضات ادامه داری که ظاهراً قرارم نیست نتیجه‌ای هم بگیره. دقیقاً، چون از قبل از سال جدید که همین جوری بود و کماکان ادامه داره. اما قطعی برق کماکان داره افزایش پیدا میکنه و مردم از تمام شهرها برای ما ویدیو فرستادن، شهروند خبرنگارای ما، و گلایه کردن که ساعتهای قطعی برق داره افزایش پیدا میکنه. سلام، ویدیو میگیرم برای گزارشگر خوب من و تو. امروز 19 فروردین 1404 و اینجا هم رامسر، منطقه در بولوار کازینا. امروز ساعت 1 تا 3 برقا رفته و مجددا ساعت 4 بعد از ظهر تا الان که ساعت نزدیک 5 برقا رو قطع کردن. مغازه‌ها که بسته است، کاسبی‌ها که تعطیله، اونا هم همه موندیم تو این گرمای رامسر برای در واقع تابستون باید چیکار کنیم. یعنی واقعا همه به یک نحوی گیر کردن. ممنون میشم که اطلاع رسانی کنید. اینجا همدانه و باز هم قطعی برق و شروع مشکلات. مردم ایران، اینها روزهای خوب ماست که برق قطع میشه. اگه جمهوری اسلامی بمونه روزهای خیلی بدتر از این رو خواهیم دید. اینها اگر پاش بیفته حتی به خصوصی ترین ثروت های ما، به حسابهای شخصی، به طلا و همه چی دست پیدا میکنن. منتظر هیچ مذاکره، منتظر جنگ یا منتظر کمک هیچ کشوری نباشید. راه ما مشخصه، راه ما سرنگونی جمهوری اسلامی و رهبرمون هم مشخصه. بیایم متحد بشیم و زودتر تا کشورمون از این بیشتر ویران نشده، تا خودمون از این بدبخت‌تر نشدیم، جمهوری اسلامی رو سرنگون کنیم. از مسافرت برگشتم خونه، به دلیل قطعی برق فیوزا پریده، تمام وسایل خونه فاسد شدن، کل خونه رو گند برداشته. لعنت بر دیکتاتور. سلام به گزارشگر من و تو. می‌بینید که ما همچنان برق نداریم. به ساعت 1:55 است. برق قطع. واقعا تو این وضع اقتصادی مملکت، تو این بی‌بازاری، ما چگونه بیایم این کرایه هامون رو بدیم، چگونه بیایم این مالیاتمون رو بدیم؟ باید این برق باشن که ما بتونیم همه اینا رو جبران کنیم دیگه. مرسی از گزارشگر من و تو. اون بنده خدایی که یخچالشون سوخته بود، فکر کنم که حداقل مرغ و گوشتی که در یخچالشون بود اندازه حقوق حداقلی یک کارگر میشد. یعنی باید همون مبلغ رو دوباره بره، علاوه بر اینکه باید برای یخچال جدیدم بخره، همون مبلغ باید بره همون یخچال رو پر کنه، چون همون مواد غذاییش دیگه از بین فاسد شده بود. و این از چی بگم، جمهوری اسلامی برنامه داره، مدیریت از برکات مدیریت جمهوری اسلامی برنامه.
دقیقاً. اما ما ویدیوهای زیادی از گرونی ها میگیریم. این بار یکی از شهروند خبرنگارای ما موضوع گرونی ها رو با مذاکرات و با نگاه طنز خودشون ادغام کردن و یه ویدیوی بسیار جالبی برامون فرستادن. درود و سپاس گزارشگر. میوه فروشی ها اکثرا قیمت نداره میوه و اونه هم که قیمت داره گوجه پیاز قیمت گذاشته، قیمت سیب زمینی رو نگذاشته، یعنی معلومی هنوز منتظر نتیجه مذاکرات هستن، چون 3 کشتی سیب زمینی رو ترامپ رو دریا نگه داشته، گفته نتیجه مذاکرات معلوم شد کشتی ها رو آزاد میکنم که سیب زمینی ها بیاد. چقدر بدبخت شدیم، وای وای. میوه فروشی قیمت سیب زمینی رو نمیذاره، منتظر مونده تا قیمت معلوم بشه، انگار دلاره. اما یکی سری ویدیوهای ما میگیریم از نوازنده هایی که در خیابان دارن ساز میزنن و خب ویدیوهای بسیار زیبایی هم هست از اینکه فضای شهر رو تغییر میدن. یه ویدیوی امروز اما به دست ما رسیده که خیلی ناراحت کننده بود، در حالی که یه دختر خانومی داره ویولون مینوازه و بسیار هم زیبا، مأموران امنیتی بهش نزدیک میشن و اون رو با خودشون میبرن. واقعا چرا گرفتنشون؟ دقیقاً سوالی که اون یک شهروندم داشت میپرسید، دلیل گرفتنتون چیه؟ دقیقاً چون تو شهرهای دیگه و جاهای دیگه که خب نوازنده ها دارن سازشون رو مینوازن، چجوریه؟ چند تا قانون فقط داریم؟ چون دختر بود. چون دختره فقط چند تا قانون داریم؟ اصلا مشخص نیست. اما قطع درختانی که این روزها بسیار هم وجودشون برای ایران ضروریه، یکی دیگه از موضوع ویدیوهایی که شما برای ما ارسال کردید و گویا که این شهروند گزارشگر هر چقدر سعی کرده که جلوی این کار رو بگیره، راه به جایی نبرده. بریدن درخت‌های چندین ساله توسط مافیای چوب در تهران به صورت غیر قانونی، یه دونش هم بریدن با کلی بحث و دعوا، ولی خب آدم آوردن برای درگیری. این فیلم رو واسه گزارشگر من تو میفرستم. اعتراض کردن که چرا درخت‌ها رو داریم بدون مجوز قطع میکنید، رفتن براشون آدم آوردن. خب این یه چیز میگم، یه سری رویه ها در جمهوری اسلامی دیگه یه رویه ثابتی شده. ما درختای خیابون ولیعصر هم داریم. چقدر درخت قطع کردن، هی اومدن گفتن این درخت‌ها نمیدونم شهرداری اومد گفت مریض شده، بعد یکی دیگه اومد گفت نمیدونم این درخت‌ها مشکل داشتن، ولی خب خیلی هاشون به خاطر این بود که مثلا دید جلوی اون ساختمان‌های بلند مرتبه‌ای که خودی‌های حکومت توی این خیابون دارن می‌سازن گرفته بودن، یا اون مغازه‌ای که داشت چیزی یا جلوی مغازه رو گرفته بودن به دلایل مختلفی که منسوبین و متصلین به حکومت هست، همونایی که از سفره انقلاب نون‌های زیادی برمی‌دارن همین کارا رو میکنن. جنگل‌های هیرکانی رو همین آدما رفتن خراب کردن، همین آدما رفتن دارن نابودش میکنن. خیلی از زمین‌های زاگرس، از جنگل‌های زاگرس، از بلوط‌های زاگرس همین آدمای متصل به حکومت رفتن خراب کردن که بتونن اونجاها رو تغییر کاربری بدن، زمین‌هاشو تصرف بکنن برای خودشون و ازشون پول در بیارن، کشاورزی کنن پول در بیارن و غیر از این آدم ها. من نمیبینم فرد دیگه ایرانی رو که دلش برای مملکتش نسوزه و دلش برای آیندگان مردم، آیندگان ایران نسوزه، بخواد همینطوری منابع طبیعی ما رو به فنا بده.
بله، اما اول برنامه ما از مذاکرات صحبت کردیم. شهروند تحلیلگرای ما هم امروز خیلی در این رابطه با ما صحبت کردن و برامون ویدیو فرستادن. بریم یکی از این ویدیوها و تحلیل‌های شما رو بشنویم. آقای خامنه‌ای، ما که میدونستیم تو شرافت نداری و آدم بیشرفی هستی، اما دیدی ترامپ اومد و به خودت و به دوستداران ثابت کرد که خودت شرافت نداری و آدم بیشرفی هستی. و باز ترامپ ثابت کرد که اگه با قدرت و با زور در مقابل جمهوری اسلامی و آخوندها وایسی عقب نشینی میکنند و فقط حرف زور رو میفهمند. ممنون بابت شبکه خوب من و تو و این ویدیو رو میفرستم واسه گزارشگر من و تو قسمت اتاق خبر. پاینده ایران، جاوید شاه. اما آخرین ویدیوی ما ویدیوییه که برامون فرستادن از 25مین سال روز درگذشت فردین. یه عده‌ای از دوستدارانش بر سر آرامگاهش جمع شدن و مراسمی گرفتن. ویدیویی هم برای ما فرستادن. یادشون گرامی محمد علی فردین، استاد و هنرپیشه که تو قلب همه ایرانی‌ها جا دارن. دقیقاً. خیلی ممنونیم از شما که همراه ما بودید در میز خبر. خیلی سپاسگزاریم از شما که گزارشاتون رو برامون میفرستین. حتما باز هم تاکید میکنم در گزارشایی که میفرستین بگین که این گزارش رو برای گزارشگر من تو ارسال میکنم. زمان و مکانی هم که ازش گزارش رو دارین تهیه میکنین حتما در ویدیوتون قید کنین. من و مدیا مصور از حضور شما مرخص میشیم، اما در قسمت بعد با سالومه همراه میشیم در سالیتک. درود، حال شما چطوره؟ خوب هستید؟ همه چی خوبه؟ آقا خدا رو شکر مشکل معنی مذاکره غیر مستقیم حل شد. این یارو که اصلا من نمیدونم برگ کدوم درختیه خیلی قشنگ توضیح داد. مذاکره غیر مستقیم یعنی چی؟ 3 جور داریم. خب یه نوعش اینه، دو طرف در 2 هتل جدا میشینن، با نفر سوم صحبت میکنن. در مذاکرات برجام دوره آقای رئیسی که آقای باقری هدایت میکردن اینطوری بود، یعنی نفر آمریکا میشست توی هتل دیگه، ما با اروپایی صحبت میکردیم، اروپایی میرفت به اون میگفت. دلیلم داره. حرف ما اینه که آقا شما زدی زیر توافق، به همین راحتی نمیتونی دوباره بیای بشینی با من صحبت کنی. یه نوع دیگهش اتاق به اتاقه، یعنی توی یه جا نشستن ولی در 2 اتاق نشستن. خب نفر سوم این رو میگه میاد. در نوع دیگهش، نوعیه که تو قطعنامه 598 شد، میز 3 طرفه بودن. آره. همه یه جا 3 طرف، یه طرف دبیرکل بود، یه طرف عراق بود، یه طرف ایران. خب اونم یه نوعش. والا این همین جوری پیش میرفت، همون به همون و کمد به کمد و بغل به بغل هم بهش اضافه میشد. برو آقا، فکر کن ترامپ قبول کنه این مزخرفات که گفتی. اینا از الان دوربیناشون هم خالی کردن که جا داشته باشه با آمریکایی‌ها یه 30-40 تا سلفی بگیرن. کجای کاری تو؟ بگذریم. دیروز دیگه چون یهو خبر مذاکره اینا با اونا درس کرد، ما کل برنامه‌مون شد راجع به مذاکره و بخش‌های مهم دیگه ازش اصلا جا موندیم. بریم امروز بپردازیم به مسائل مهم کشور، ببینیم چه خبره. الان جدیداً باب شده که میخوام خداحافظی کنم، میگن مراقب خودتون باشی. مراقب خودم باشم؟ ز دست بنده چه خیزد، خدا نگه داره. قدیم میگفت خدا نگه داره، شما الان میگه مراقب خودتون باشید. مگه من میتوانم مراقب خودم باشم؟ من خود به کار خویشتن تنها که قادر نیستم. و من تذکر میدم که عزیزم آخه چی جمله یک شما میگید مگه من میتوانم مراقب باشم؟ هست جمعت غلط. بگو فالله خیر حافظا و هو ارحم الراحمین. به خدا می سپارمت. عرب تعلیب همراهت باشه. اونها عرب چی میگفت؟ میگفت فی امان الله. فی امان الله. درست، در پناه خدا، در پناه صاحب الزمان. فی حراست الله مثلا.
حالا همین نکبت یه عطسه ناغافل بزنه همون موقع میره 6 تا چکاپ میده. واقعا چیه این آخوند؟ از برنامه هسته‌ای تا بچه دار شدن مردم، حجاب، سلام و خداحافظی، خوراک، فیلم، موسیقی، روغن بنفشه، هر چی بگی توش فضولی میکنه. خب چه کوفتی مردم بگن؟ آدم میگه مراقب خودت باش دیگه. یعنی وقتی که میخوای از خیابون رد بشی بپا ماشین بهت نزنه، تو پیاده رو بپا گوشیتو نزنن، تو کوچه بپا خفتت نکنن. همین دیروز پریروز یه دانشجوی دیگر رو توی گرگان خفت کردن و به 10 جاش چاقو زدن، اما خب خدا رو شکر هنوز زنده است. یه جوری میگی بگی در پناه خدا، انگار تو سوئیسیم داداش. خدا اونجور جاها میتونه کارو جمع کنه. تو ایران علاوه بر خدا، خودت باید از 7 جهت سامورایی مراقب خودت باشی. گوشیتو نزنن، زنجیرتو نزنن، حجابتو پیامک نزنن، تو اپلیکیشن که طلا میفروشن جیبتو نزنن. همشو که نمیشه سپرد دست خدا. اگه خدا قرار بود مراقب ما باشه، ما 40 سال گیر آخوند نمیافتادیم که تو همه چی دخالت بکنن. یکیش این، یکی دیگه شونم که این رئیس قوه قضاییه است. ما باید بریم، به نظر من بریم سر بزنیم، نگران نباشیم، نترسیم از این مسئله. یعنی یک فضای ایجاد شده در بعضی از مقاطع که اصلا نشستن و برخاستن و رفتن و دیدن و سرکشی کردن از یک فرد مبتکر، از یک فرد خلاق، از یک فرد تولید کننده، از یک فردی که تولید ثروت میکنه به نفع کشور، در داخل کشور سرمایه گذاری میکنه، در داخل کشور برن از نزدیک کار او رو ببینن، نشان بدن، خودشو نشون بدن، کارشو نشون بدن، ظرفیتشو نشون بدن، مدت زمان اون ابتکار، خلاقیت و پیشرفت کارشو، اینا امیدآفرینی میکنه. ما میترسیم از اینها. یعنی واقعا فضایی درست شده که بعضی وقتا والا ما خودمونم راستش از نشست و برخاست شما با کسایی که تولید ثروت میکنن میترسیم. چون اولا هر کسی تو اون مملکت واقعا تولید ثروت بکنه رو عددهای درشت، یا سیمش وصله به شما یا سیمش رو وصل میکنید به خودتون، یا چنبره میزنید روش و کسب و کارش رو ازش میگیرید و خودتون وای میستید پاش. دوما حاصل نشست و برخاست شما با اونایی که تولید ثروت میکنن و دیدیم میشه شهرام جزایری و بابک زنجانی و حسین هدایتی و علی انصاری، یکی از یکی پرونده هاشون سیاه‌تر. البته این نکته رو متذکر شیم که بین فساد، خطا و زمین خوردن فرق هست. اون کسی که فساد میکنه واقعاً به صورت علمی، به صورت حرفه‌ای، به صورت دقیق برخورد به موقع، سریع، جدی، قاطع، بدون تبعیض، به خصوص اگر در اون فساد کارگزار نظام شریک باشه. کارگزار نظام خودش این فساد رو به بار آورده. این جاها رو باید بدون تبعیض و قاطع برخورد کنیم. ولی اون جاهایی هم که زمین خورده، اتحادیه باید کمکش بکنه، صنوف باید کمکش بکنه، دولت باید کمک بکنه، قوه قضاییه باید کمک بکنه. باید قانون اونجا بیاد به اون کسی که زمین خورده کمکش بکنیم، بلندش بکنیم، دستشو بگیریم. اونجایی که خطا کرده باز یک کمک بکنیم به اصلاح خطای خودش. کسی که اشتباه میکنه خب باید کمکش کنیم باز به اصلاح خطای خودش و یا فرصتی بهش بدیم برای جبران خطای خودش. بله، سریع و قاطع باید برخورد شه با فساد، همونقدر سریع و قاطع که با این صدیقی دائم الگریان برخورد کردن سر فسادش، همونقدر قاطع که با چای دبش و وزرای دولت خدمتگزار رئیسی برخورد شد، همونقدر قاطع که با سعید مرتضوی برخورد شد. به هر حال جمهوری اسلامی دیگه، چیز بیشتر از این نمیشه ازش توقع داشت. البته قراره از جمهوری اسلامی شیفت شه رو حکومت اسلامی. من نمیگم، این تفلکی میگه. مثلا امر معروف میگه خانم میدونیم سخته براتون، ولی یه ذره تحمل بکنین عادی میشه براتون. یعنی خودشون به من قشنگ اینو میگن. و اخیر یک شما گفت مثل مالزی، گفتم خانم ما که مثل مالزی رو داشتیم زمانشا، چرا انقلاب کردیم؟ هدفمون بالاتر از اینه که بخوایم بشیم مالزی. ما میخوایم بشیم حکومت اسلامی.
از جمهوری اسلامی بشیم حکومت اسلامی. اینجا دفتر کار آقا امام زمانه. اهداف ما خیلی بلندتر از اینه که ما به مالزی و نمیدونم سوریه بخوایم بسنده کنیم. ما تازه اونا رو باید بیاریم مثل حکومت خودمون بهشون آداب و فرهنگ حکومت خودمون رو بهشون یادآوری کنیم. و اینا هدفشون اینه و مثل که خیلی مسئولین هم بعدشون نمیاد اینجوری بشه و ما داریم یادآور میشیم بهشون. آره اولش سخته، بعد جا باز میکنه، یعنی جای خودشو باز میکنه این پوشش توی جامعه. کما اینکه کرده، شما هم دیگه سختیاشو تحمل کردی، پرش رفته و کمش مونده. این تابستونم بیاد دیگه حسابی عادت میکنید. فقط این بین من این نکته رو بگم، آقا مالزی رو بیچاره نکنید خدایی. همین ایران رو دفتر کار کردید، دارید میبینید حاصلشو. خودتون رو دارید شرح میکنید که مردم کشف حجاب نکنند، ولی نمیتونید. همین مملکت رو چنبره زدید روش رو دارید اسلامی ادارش میکنید، کافیه. مالزی رو به خاک سیاه نشونید دیگه. همین دیروز دوباره جدول قطعی برق در اومد و شرکت برق البرز هم گفت یه روز در میون قطعی برق داریم. خب این درسته دفتر کار امام زمان برق نداشته باشه؟ هنوز تابستون شروع نشده، ماه اول بهار هنوز تموم نشده، شما دارید میزنید برق دفتر امام زمان رو قطع میکنید. از اون طرف خبر اومده اوضاع دکل‌های مخابراتی هم خیته. اگه برق بخواد هی بره دیگه اینترنت هم قطع میشه. بفرما، یه اینترنت نمیخواد امام زمان تو دفتر کارش؟ شما امام زمان باشی کجا رو به عنوان دفتر کارت انتخاب میکنی؟ ایران با حجاب و بی برق و بی اینترنت و بی آب و هوا، یا مالزی بی حجاب و پر برق و پر آب و با اینترنت پر سرعت؟ بعدش هم شما عرازشه به نظرم کم کم دیگه باید جمع کنید برید، چون این مقام معظم رهبریتون نه تنها دیگه آدم حسابتون نمیکنه، بلکه از شعار مرگ بر آمریکا و مرگ بر اسرائیل و اینا رسیده به قنبل. نه ببخشید، نمیدونم چرا این کلمه میاد توی این کله من، داره سر تعظیم فرود میاره در برابر آمریکا. اینم من نمیگم این شاسکول دوله مترسک پزشکیان که مرتب ور دلشه میگه. ما اعلام کردیم مقام معظم رهبری، من خدمتشون بارها هر هفته خدمتشون هستیم. اصلا مقام ایشون با سرمایه گذار آمریکایی تو کشور هیچ گونه مخالفتی ندارن. سرمایه گذار بیاد سرمایه گذاری بکنه. کم کم فکر کنم عمود خیمه تغییر کاربردی بده، موهاشو رنگ کنه، گوشاشو سوراخ کنه، پیرسینگ بندازه تو ناف و دماغش. چه وضعی شده. حالا جناب رسایی تو هی عربده بکش که چرا پرچم آمریکا از روی زمین حذف شده. ما امیدواریم مجمع به اون رأیی که مجلس قبل داده توجه بکنه، در این لحظه حساس مذاکرات پیام ضعف از داخل به بیرون نره. یه پرچم آمریکا رو در خیابونا میخوان تجدید رنگش بکنن، پاکش میکنن، کل اینا حرف و حدیث درست میکنن. مجمع تشخیص به این نکته دقت بکنه و پافشاری بکنه. آخه من جات باشم جناب رسایی به جای گیر دادن به پرچم آمریکا میرفتم نهضت سواد آموزی، چون سنت خیلی بالاست برای مدرسه رفتن، و سواد یاد میگرفتم که مسموم رو با سات ننویسم به عنوان نماینده طویله، ببخشید نماینده مجلس جمهوری اسلامی. بعدم تو خودت آخر بی جنبه های جهانی، تا یکی بهت میگه بالا چشت ابروه میزنی بلاک میکنی. والا من که هیچ وقت چیزی به تو نگفتم که زدی منو بلاک کردی توی توییتر. بعد تو خودت فکر نمیکنی الان رهبره تا کمر خم شده جلو ترامپ، ناراحت نمیشه تو اینجوری میپری به آمریکایی‌ها؟ شما قرار شنبه پرچم که سهله، هر چی که دارید بکنی تو کمد علی آقا، درشو ببندی تا ترامپ رضایت بده هشتگ پشتگتون رو یکی نکنه. حالا هی بگو پرچم آمریکا پرچم آمریکا. خب دوستان نازنینم، شما این شماره رو لطفاً یادداشت بفرمایید، توی گوشیتون سیو بکنید، هم از طریق واتساپ هم از طریق تلگرام میتونید ویدیوهای خودتون رو به دست من برسونید.
برسونین و این هم آیدی تلگرام برنامه است. لطفا روی ویدیوهاتون صحبت بکنید، زمان و مکان بگید، اگر اولش هم بگید سلام سالومه که من خیلی ازتون ممنون میشم. با ادامه من و تاها برمیگردیم. شما میدونید من چقدر دوستتون دارم و تا آزادی ایران اینجا همه چی در هم خواهد بود. بله، ممنون از سالومه عزیز و دوباره برگشتیم به هاب ما. بله، هاب ما رو خوب اومدی. هاب ما که امروز کی من سکاندارشم. ببین چه افتخاری علی نصیبت شده. واقعا گواهینامه داری مثل موتور سواری؟ پای یک داره. پای یک دارم اینجا، پای یک میخواد. فکر الکی میشه نشست اینجا. ما نداریم. موتور داشتی شما؟ من هرگز تو زندگی موتور سوار نشدم. چطوری اونجا نشستی؟ این پای یک پای یک موتور نیست، پای یک کامیونه. امیر تو پای یک داری؟ من در شرفشم. هر دفعه امتحانشو به قول معروف رزرو میکنم برم انجام بدم، ولی پای یک یعنی کامیون برونی. چی کامیون میخوای برونی؟ پشت کامیون باید برونی. آها. اگه کمکی چیزی خاصی بیا حتما در اختیار. خب بریم سراغ برنامه بچه‌ها. مسئولین جمهوری اسلامی خب هر دفعه هر کدومشون یه دسته گلی به آب میدن، یه خبری ازشون هر ثانیه میاد بیرون. این دفعه آقای شهرام دبیری معاون پارلمانی سابق دولت پزشکیان یه سری عکس با خانومشون شعله امامی منتشر شده بود که علی میخواد الان برامون توضیح بده داستانش. آره این خبر قدیمیه. خبری که جدیده و هرسناکتره اینه که این خانومی که اسمش رو آوردی شعله امامی یه اینستاگرام پستی گذاشته، در اینستاگرام ستوری گذاشته، یه متن رو توش نوشته و در واکنش به برکناری شوهرش از معاونت پارلمانی پزشکیان و جنجالی که به پا شد به ملت گفته مردم حسودن. اصلا باورتون میشه؟ حالا میتونیم نگاه بکنیم البته ایشون چی گفته که البته بسیار هم توهین‌آمیز بوده و جنجال زیادی رو به پا کرده. اینا این عکس سفرشونه. بله. که با هم تشریفشون رو برده بودن قطب جنوب و یه سری عکس بودش که رفته بودن آرژانتین و امثال هم. اینا مربوط به همین بله نوروز امسال. این آقا دروغ هم گفته. ایشون توی ویدیویی که ازشون سوال میکنن برای نوروز میگه من اینجا نمیرم، همین تبریز میرم آذربایجان شرقی، خودمون میرم همینجا. خب سر از قطب جنوب در آوردن، بعد تکذیب کردن، دولت تکذیب کرد، گفت این عکس‌ها قدیمی ان و امثال هم. بعدش اومدن گفتن چی؟ بعدش اومدن گفتن که نه میدونین چیه، این سفر ما خیلی وقت پیش رزرو کرده بودیم دیگه بعد میرفتیم پولشو داده بودیم نمیشد. خلاصه رفتن و خوشم گذشت و عکسم با پرروگری گذاشتن و دست مردم افتاد و فشار افکار دست مردم به این دلیل افتاد که خودشون این عکس‌ها رو به صورت عمومی منتشر کردن دیگه. اگر نه فکر نمی‌کنم شاید تو قطب جنوب کم نمیشناختش. بالاخره همسرشون یه کاری توی دولت شدن، یه دو تا جای خارجی تونستن برن، معلومه که می‌خواسته به پوز بده به این تیکر رو بچه‌ها یادتون باشه که میذارن عمومی و اصلا بهش فکر میکنن. نه اصلا فکرش هم نمی‌کنن که مردم ممکنه حالا یه جور دیگه نشون کنن. خلاصه این خانم امروز اومد و یه دونه استوری گذاشت که میتونیم حالا ببینیم. دفعه قبل گفتم یه چیز دیگه دیدیم که این ملت حسود صادق بودن دبیری رو تحملش رو یا ظرفیتش رو نداشتن. یعنی ببینید خودش اومد گفت من رفتم، صادق بود. اولش که دروغ گفت دارم میرم آذربایجان شرقی، بعد سر از قطب جنوب در آورد. میدونین این سفر چقدر هزینه داشته؟ رفته بودن در آورده بودن که اگه بخواین کم به نظر من میتونه کم فکر کنم روی $50,000 کم ها از نظر من. نه حالا $5,000 کمتره. بلیط هواپیماشون از تهران تا قطب جنوب حدود $8,800 مینیمم نفری. آره خب پس 50 من داره نزدیک. خب یعنی ببینید حالا این میگه یعنی حدود $1 میلیارد هر کدوم فقط پول هواپیما دادن. خب تو اینا مسلما بیزنس کلاس یا مثلا فرست کلاس حالا بیا بگو اکونومی نه نمیتونی اکونومی 7-8 هزار تا اکونومی نیستش دیگه. خب نه مسیر طولانیه. حالا بعد این خانم اومده میگه که بعد این نگاه از بالا به پایین که نه خیلی هم کار طبیعیه در شرایطی که خودتون دارید میگید معاون پارلمانی
با پزشکیان آمده وضع اقتصاد مردم رو درست کنه. مردم پول ندارن، مردم سیب زمینی خیار 80,000 تومنه، مردم گوجه سبز 11 تومن، کمبود دارو در ایران قوقا میکنه. هر روز صبح که این ملت از خواب بیدار میشن یک مقداری از سرمایهشون، از اندوختهشون، از ذخیرهشون، پسندازشون کم شده. بگی اصلا از اون اندوخته سوختی که در بدنش، خونی که در بدنش مونده، مثلا یه چیزی که داره کم میشه هر بعد تو اینو درک نمی‌کنی و فکر می‌کنی بسیار، چون همسرت شده معاون پارلمانی پزشکیان در حکومت فاسد جمهوری اسلامی، خیلی هم طبیعی و عادیه. من میرم قطب جنوب خرج میکنم، عکسش هم میذارم، پوز میدم. حالا این بذار من یه چیزی واسه بگم، البته که این تنها مسافرتشون نبوده و همونطور که گفتی جاهای دیگه هم رفتن. آره. و ببین تو چقدر باید نمیدونم چه جوری توصیفش بکنم. ببین تو مثلا این نیست که بگی خب رفتیم یه سفر تا اروپا و اومدیم، نه و اصلا رفتیم تا مثلا یه ترکیه رفتیم، یا مثلا رفتیم یه حتی لندن رفتیم و برگشتیم. نه میدونی فرق میکنه دیگه. ببین تو چقدر دوست داشتی اون حس اندشم و من آخرشم و بدی که مثلا مقصدایی که انتخاب کردی قطب بوده. اتفاقا حسین هم داره روی کامیتی میپرسه، میگه مگه قطب چی داره اینجا؟ همونی که شما میگی بخواید. ببین برای اینکه فرهنگ آقازاده‌ای دیگه همه جا رفتم، شاخ بودن آرژانتین و قطب مونده فقط برم. تو اون سریال یادم رفته اسمش، هیولای مهران مدیری، یکی از این تازه به دوران رسیدم میگه انقدر من همه جا رفتم دیگه نمیدونم کجا باید برم. حکایت ایناست. علی ببخشید مثلا علی فتیپور داره روی کامیتی میگه که مشکل اینجاست که با پول مردم رفتید، دقیقاً گشت و گذارم کردید، بعدش هم پوزشو می‌خواستین به همون مردمی بدین که از پولشون خرج و بعد دروغ گفتین و بعد به مردم گفتین حالا که در اومدیم میگیم ما صداقت داشتیم، مردم حسودن. حالا این تنها رسوایی این دکتر شهرام دبیری معاون پارلمانی سابق پزشکیان نیست. از قضا ایشون یک سهامدار عمده‌ای هستن در بیمارستان ولیعصر تبریز و از قضا از حدود چند هفته پیش 30 شکایت ثبت شده علیه این بیمارستان به خاطر اینکه به جای داروی شیمی درمانی آب مقطر در بیمارستان این آقای توریست قطب جنوب میدادن. همینجوری پول خرج سفر رو در آورده. آقایی که میگن صداقت دبیری مردم حسودن، ایشون این کار هستن. ولی ببین این تنها مقام حکومت اسلامی نیست که این کارو داره میکنه ها. من میخوام ببرمتون به چند سال پیش، به تابستان پارسال، وقتی که مریم قالیباف، دختر قالیباف، اومد در مورد رسوایی مراسم ازدواج چند میلیاردیش از یک طرف و سیسمونی گیت از یک طرف دیگه صحبت کرد. نگاه بکنید چقدر این طلبکاره. برمیگردیم و با هم ادامه میدیم بحث رو. ولی این دروغ از اونجا شروع شد. یک عروسی مجلل. بله، و عکسی منتشر شد که من نبودم و این دروغ اون شب قشنگو برای ما خیلی تلخ کرد. بعد از اون هم که خب دروغ سیسمونی و خب دوران بارداری که به من خیلی سخت گذشت، خیلی پرفشار بود. من مسافرت رفته بودم ولی برای خرید نرفته بودم. این سبک دروغا خیلی مخاطب دارن و من احساس میکنم که این دروغا به خاطر این گفته شد که توی هیچ حوزه‌ای شاید راجع به بابام نتونن حرفایی بزنن که اینطوری مشتری داشته باشه و خب حمله کردن به خانواده‌اش. خیلی سخته، خیلی بده. تو جایگاهی قرار میگیری که تهمت‌هایی و دروغایی راجبت گفته میشه که راجبشون تو نمیتونی اظهار نظری بکنی و صرفاً به خاطر اینه که تو دختر آقای قالیبافی. من نمیدونم این جرمه؟ میدونیم کی جرمه؟ وقتی جرمه مریم قالیباف اون لب و لوچت که بابای جناب عالی در سال 1396 جلوی دوربین تلویزیون میشینه و به وزیر آموزش و پرورش اون یکیتون روحانی میگه که رفته بودین ایتالیا برای بچه‌تون خرید بکنین و خودش این رو در واقع میاد جرم انگاری میکنه و سعی میکنه طرف رقیب سیاسیش رو خجالت بهش بده، سعی میکنه متهمش بکنه، سعی میکنه یه گوشه گیرش بیاره و اون وقت خودت هم همین کارو میکنی. بعد با پرروگری بی سابقه میای میگی که من رفته بودم مسافرت اما برای خرید نرفته بودم. عجب.
حالا این تنها مورد نیست. بگو آرزو. میخوام اینو بگم که ببین اصلا این که آدما حق طبیعی هر کسی که بخواد مسافرت بره، خب، و تو کشورهای دیگه هم امکان داره دیگه. خب مثلا فلان شخص توی پارلمان میخواد بره مسافرت، خب، که اگه، البته اینو بگم، اگه اون مسافرتی که رفته با وضع مالیش و کلا شرایطی که توش هست سازگار نباشه، دوباره مردم میریزن سرش و چیز میکنن، توشو در میارن که این پول از کجا در آورد. این به کنار. ولی ما توی یک جامعه سالم اگه داشتیم زندگی میکردیم، اگه این آقا با پول خودش برداشته بود زن و بچه رو برده بود مثلا مسافرت، کسی اینجا مشکلی با قضیه نداشت. ولی قضیه اینه دقیقاً یک مسئله شفافیت، دو مسئله پررویی این خانومه که میاد به مردمی که با پولشون پا شده احتمال زیاد با پولشون رفته، به مردمی که پررو. ببین و بعد مسئله شفافیت هست. ببین یادمون باشه شرایط ایران شرایط خاصی هست. خود اینا حکومتی هستن که میگن ما حکومت مستضعفان هستیم. دقیقاً. و بعد حالا همون مستضعفان انقدر پررو شدن که خودشون رو برتر از مردم میدونن. اینجا در بریتانیا دقیقاً مثالش همینه که بوریس جانسون در زمان کووید در خانه شماره 11 مهمونی مثلا داده با اعضای کابینه دولت و بعد شروع کرد انکار کردنش. بعد گفت حالا نه سر کار بودیم و اینا. این باعث برکناریش شد، به خاطر اینکه تو اون کاری رو که به اجتماع میگی نکن، ژستش رو میگیری، وقتی خودت میکنی میدونی یعنی داری دروغ میگی. نکته اول و نکته دوم این نگاه از بالا به پایین که جرمه. ببین این تنها مورد نیست، من میخوام یه مورد دیگه هم پخش بکنم. چند سال پیش ببینید فقط اینا تا چه اندازه خودشون رو بالاتر از مردم میدونن. فرهنگ آقازادگی از همین خانواده، از یه خانواده دیگه، خانواده جمهوری اسلامی، از همین خانواده است، خانواده ژن برتر. من بعداً حالا تو گوگل زدم که هزینه قیمت سفر به قطب شمال جنوب، اینو باید توضیح بدی. یه عدد فقط بگو. بین 25,000 تا 60,000 دلار، نه 60,000 پوند نفری. این در حالت، در کمترین حالتشه. یعنی گفتم به تومن هم شاید بگی. به تومن عددش شما میخواید بگم دیگه حساب کنید. آخه عدده میره بالا دیگه. عدد این کروز داره، نمیدونم اسکی داره، توش خیلی اتفاقا میفته. چه کارهایی قراره انجام بدید، شامل سفرت میشه، شامل دیده. اینا میان میگن شماها حسودین، من دروغ به شما میگم، پولتونم خرج میکنم، شما هم صداتون در بیاد حسودین. بریم یه مورد دیگه هم ببینیم. پسر عارف وقتی بهش گفتن آقا زاده شما از رانت بابات که اون موقع فکر میکنم رئیس در مجلس بود، فکر کنم یه کاری بود تو هم خانواده، همین الان از ذهنم رفت. پرسیدن شما این پست و مقامی که داری، این دانشگاهی که رفتی، از رانت بابات استفاده کردی؟ گوش کنیم. ببین من یه چیزی رو اینجا بگم. بالاخره اون کسی که توانایی داشته به یه نقطه‌ای رسیده، حتما یه استعدادی تو وجودش بوده. این استعدادا بالاخره درس وراثتی وجود داره، ژنی وجود داره. پدر و مادر من هر دو جزو شاگرد اولای کنکور ایران بودن. مادرم رتبه‌اش 15 کنکور بوده. خب این ژن منتقل میشه. یعنی بالاخره ما سه تا برادر، هر سه تامون هم درسامون خوب بوده، هم خوب تحصیل کردیم. میبینید خودشون رو ژن برتر، بالاتر از مردم میدونن. اگه مردم صداشون در بیاد، مردم مشکل دارن، مردم حسودن، مردم ژنشون برتر نیست. این نکته رو بگم و تمام. میخوام یه چیزی رو به یه چیزی وصل بکنم، شاید خنده‌دار باشه ولی به نظر من نیست. این ماهیت جمهوری اسلامیه. این کسایی که میگن نه یواش یواش چیزا درست میشه، کسایی که میگن نه نسل به نسل که بریم جلوتر، بریم جلوتر، این حکومت بچه‌هاشون میان، بچه‌هاشون میاد بهتر نه میشه. بچه تازه، من می‌خواستم همین نکته تازه بگم. حس کرده چقدر قشنگ که تازه یاد گرفته مجانی لذت ببرم. بذار من یه کاری کنم ادامهش بدم. مردم ایران باید بدونن فرهنگی که جمهوری اسلامی از خودش به جا گذاشته، آنچه که می‌بینید فرهنگ جمهوری، اینها بچه‌های انقلابن. صحبت از آدمای معمولی جامعه نمی‌کنم، ما صحبت از بچه‌های خودشون. اینا بچه‌های انقلابن. اگر با مذاکره با دونالد ترامپ فرهنگ بچه‌های انقلاب درست میشه و کشور عادی میشه، منم موافق مذاکرم. ولی فکر می‌کنین این اتفاق میفته؟ به هیچ عنوان نه. به هیچ عنوان. بعد اتفاقا الان چه پول‌های جابجا بشه، چه اشغالی اینا باز بیشتر بکنن که نمیذارن. من نمیذارم. جدی میگم.
حالا بچه‌ها از این بحث بگذاریم، یکم آرامش خودمون رو حفظ کنیم، بریم راجع به یه موضوع دیگه حالا میتونیم یکم استراحت خودتو کنترل کنیم. نه استراحت. نه بچه‌ها الان یک سری نوشتن که واژه جدیدی هم اختراع کردی، هراسناک. هراسناک فکر کنم جدید. نه شوخی، من کامنتار رو میخونم. بچه‌ها انرژیتون رو ریلکس. میخوایم بریم سراغ تاپیک بعدی. یادم بنداز یه خاطره تعریف کنم در مورد این بعداً. آره میخوایم بریم سر تاپیک بعدی، یکم هرس بخوریم که البته هرس نداره، خیلی افتخارآمیزه که اسم ایرانی‌ها توی اخبار اومده و صحبت شده در مورد ایرانیان عزیز مخصوصاً که در کشورهایی مثلا انگلیس مهاجر هستن. بله ببین یه چیزی که من داشتم دیشب یا پریشب بودش نگاه میکردم، شبکه خبری جی بی نیوز یک گزارشی رفتش و اینجا شروع کرد توضیح دادن و مجری بسیار من درکش میکنم با خشم داشت اینو تعریف میکرد که گزارشی اومده افرادی که میان در این کشور، در انگلیس، در بریتانیا کلا میان و اعلام پناهندگی میکنن، یه آماری اومده بیرون که به تازگی اینها برای هالیدی تفریحاتشون برمیگردن به کشور خودشون ایران. و قانونا نباید این کارو بکنن. کسایی که یعنی اومدن اینجا پناهنده شدن که من جونم در به خاطر آزار و اذیتی که شدم جونم در خطر بوده توی کشورم. بله. حالا این گزارش کی داده بیرون؟ یک سری از افشاگرها، یک آقایی به اسم درن نامی، ایشون میادش و این گزارش رو میده بیرون. الان بچه‌ها عکسش اینا هم پخش میکنن و اون توضیحاتی که هستش. بله. و اگه بچه‌ها پخش کنیم ممنون میشم واقعا. درن که داریم. بله. و ایشون میادش و این موضوع رو میده بیرون. ایشون یکی از کسایی که مسئول یکی از خوابگاه‌ها بوده و میاد میگه پناهجویانی که با قایق به بریتانیا اومدن برای تعطیلاتشون به ایران دارن برمیگردن. و حالا ایشون در یک جای دیگه ای میاد و این خیلی دردناکه برای یه انگلیسی که میگه آقا چرا باید یک کسی که پناهجویی شده این کارو کنه و میاد میگه که اینا کسی که مسئول‌های اون اقامتگاه‌های بچه‌ها هستن میگن که 3 نوجوان ایرانی که اومدن شکایت کردن، گفتن ما به دلیل آزار و اذیت، به دلیل اتفاقی تو کشور افتاده ما مجبور شدیم از کشورمون بیایم بیرون. اینا اومدن رفتن در کشورشون، برگشتن به ایران و علاوه بر اینکه برگشتن اعلام کردن، با افتخار پست گذاشتن که ما رفتیم اونجا ورزش‌های آبی تفریح کردیم، رفتیم اونجا، رفتیم اسکی و اینا عصبانی بودن و حتی توی خبر جی بی نیوز داشت میگفتش که برای عید رفتن اونجا که البته به نظر من ازش نوروز نه، به نظر من گزارشگر اینجا فکر کرده منظور از ایدیه که همین 2 هفته پیش بوده، عید فطر بوده. ولی من اینو میخوام بگم و تمام اینها ناراحت بودن، میگفتن ما کسانی که در بریتانیا داریم زندگی میکنیم و در هر کشوری دیگه، چون میگفتش در آلمان افغانستانی ها دارن این کارو میکنن، در سوئد میگفت و با افتخار میان اینو میگن، میگفت ما داریم پول خورد و خوراک این افراد میدیم، پول جای این افراد از مالیات های ما داره کم میشه و نمیدونم ما داریم پول خونه رو میدیم، پول اینترنت، حتی پول تلفن بعضی موقع بهش میدیم و میگفت چرا باید این اتفاق بیفته و خب داشتن مسئولین کشور خودشون رو بازخواست میکردن و برای منی هم که اینجا هستم، در این کشور هستم، شرایطی هم که منم اینجا دارم زندگی میکنم، شرایطی به هر حال من هم یه سری سختی‌ها گذروندم. من هم به هر حال دوست دارم در کشور خودم باشم. من خودم میگم چرا شما این کارها رو میکنید و چرا باید به اسم کشور ما بیادیم بیرون؟ واقعا باعث تأسف امیرعلی. بچه ولی بعد توضیح هم بدیم. میدونم میفهم ولی نه بعد مردم توضیح بدیم چرا این کار بده، چون شاید هموطنان داخل ایران ندونن. خب نه همین میخوام بگم که میخوای شما بگی. ببین میدونی وقتی میای اینجا پناهنده میشی یعنی در کشور خودت در خطری. دقیقاً اینا همین گفتن. و بعدش وقتی به تو در اقامت پناهندگی رو میدن به طور مشخص مینویسن که اجازه سفر به همه کشورها به جز کشور خودتو داری چون اونجا تو خطری. خب این هموطنان کار میکنن. حالا باریکلا من اینو میخوام بگم شما این هموطنان میرن در سفارت ایران و توی وبسایتشون الان من یه تیکه رفتیم در تو وبسایتشون میره و علنا گفته شما اگر
در پناهنده هستی و دوست داری که پاسپورت ایران رو بگیری، به راحتی شما میتونی بیای اینجا اقدام بکنی، فرم بهت میدن، یه سری مشخصات ازت میخوان و میگن بین 1 روز تا 2 روز و میگن حدود $200 $200 به بالا هم هزینه‌شه و این راه رو باز گذاشتیم. سوال اینه که پس پناهجو پاسپورت ایرانی در واقع نداره. ببین صبر کن، پناهجویی که میاد اینجا پاسپورت ایرانی نداره. خب به خاطر همینم میاد کاری که انجام میده مثلا اینجا ترافل داکیومنت اول میگیره، مدارک سفر میگیره و بعدش که دقیقاً میخواد بره تو این پروسه ایران برگشتنش، میاد میره سفارت، خیلی شیک پاسپورت ایرانیشو میگیره، میره ترکیه، از اونجا با پاس ایرانیش میره ایرانو برگشت. فکر می‌کنی اینا نمی‌فهمن؟ ببین نه میدونی، بذار یه چیزی من بگم. موضوع این شده. بذار من یه چیزی بگم. اینجا نکته خیلی مهم اینه که واقعا تأسف برانگیزه که همچین اتفاقی میفته. چرا؟ و به خاطر اینکه یه سری آدمایی که این کارو میان انجام میدن، اینو به اسم من و تو و همه ایرانی‌ها ثبت میکنن. میدونی این 3 تا نوجوان چجوری اومده بودن؟ این 3 تا نوجوان خودشونو با قایق رسونده بودن به خاک اینجا. بعد اینجوری واقعا اگه یه نفر شرایطشون سخته، بعد اینجوری اگه یه نفر واقعا شرایطش اسفناک باشه، واقعا جونش در خطر باشه، این دیگه خب میره هم زیر سوال. نه دیگه کسی وقتی میاد اینجا میگه آقا جون من در خطره، میگه آقا من 90%تون و 80% هر چقدرتون رو دیدم که همچی چیزی نیست، خب تو هم برو. و اینطوری واقعا جون کسایی که در خطره در خطر بیشتری میفته بدون شک. و میگم تمام در خود اینجا الان همین ساله و اینو خود مردم ببین خشم ناخواسته به وجود میاد وقتی که مخصوصا این مجری خبری داشت میگفتش که این داره از پول اشاره میکنه، از پول تکس تو داره میره، از پول مالیاتی که تو داری میدی میره، تو داری برای این افراد پول خونه میدی، پول تلفن میدی، پول غذاشو میدی. بعد تازه بعضی از این افراد با افتخار همین 3 تا جوونا گفتن که نه ما پول که خودمون نداشتیم، یک سری آدم به ما کمک کردن از دوستان که این پول سفر ما رو بدن. اصلا چرا باید طرف میگفت چرا باید، یعنی همچین شرایطی باشه؟ مثل این میمونه که خود انگلیسی میگفت میگفت یه خانه مثلا طرف میگفت مثل این میمونه که من بچم بیاد به من بگه که من یک نفر اومده به من گفته که من پول سفرت میدم بیا برو ایبیزا. میگفت یعنی میگفت انقدر براشون سوال شده و خشمی به وجود اومده اینجا. و میگم برای خود من خیلی دوست دارم اسم این افراد بیاد اتفاقا بیرون، به خاطر اینکه مشخص بشه و برای تمام افرادی که دوست دارن و فکر می‌کنن، چون یک سری آدم‌ها هستن حالا اسم بیاد بیرونم فقط 3 نفر که نیستن. من بیشتر خیلی از آدمای ایرانی که میشناسم همه میرن ایرانو برمیگردن. من همین امروز داشتیم صحبتشو می‌کردیم، من شانسی اینستاگراممو باز کردم و به طور کاملا تصادفی پروفایل یک خانومی برام باز شد که دنبالش میکنم و میشناسمش همینطوری و ایشون دیدم که الان تعطیلات نوروزی در کشور بوده. پناهنده بوده؟ پناهنده‌ای که تازه 1-2 سال شاید از گرفتن تازه ترافل داکیومنتش گذشته. بابا تازه است یعنی حتی شما میدونی این الان باعث میشه که واقعا وقتی همچین خبری میاد توی اخبار راجبش صحبت میکنن، اسم ایران میاد وسط، این مطمئنا در آینده وقتی همچین خشمی به وجود میاره، این مطمئنا در آینده در روند اعطای پناهندگی به بقیه افرادی که میان اینجا پناهجو میشن تاثیر خواهد داشت. دقیقاً این حرفی که الان نغمه داره میزنه، میگه چقدر در کامیتی داره میگه چقدر بد شده و چقدر بد میشه برای پناهندگان واقعی. شهرزاد داره میگه که این باعث میشه که همه رو با یک چوب دقیقاً بزنن و قوانین حمایتی همه به ضرر اون کسی میشه که راستم میگه. اصلا میدونی بیان اینجا یه نفر همیشه واسه همه خرابش میکنه. این جملهش بگو عزیزم. میدونی و بعد من موردای دیگه هم داشتم، شنیدم که رفتن و برگشتن اینجا توی فرودگاه نگرشون داشتن پاسپورت ایرانیشون از تو چمدونشون پیدا کرده بودن. میدونی به خاطر عجیبه و بعد این کار باعث لغو نکنید. اگر واقعا قراره که شما پناهندگی برای اون افرادیه که واقعا در خطر هستن، اگر یک زمانی به کشور خودشون برگردن، اگر یک زمانی اتفاقهای افتاده که مجبور شده از اون کشور بیاد بیرون، شمایی که با 1000 دردسر پول میدی به دلال و نمیدونم قاچاقچی و چی که تو رو با برسونه این ور مرزها، شما برنده نیستی. شما در نهایت یا شما اولا شانس آوردی که تو اون قایقه نمردی، غرق نشدی.
شما در نهایت یک بازنده به نظر من حساب میشی، به خاطر اینکه شما میای اینجا فقط میخوای مفت بخوری و مفت ببری. امیدوارم یک روزی قانونی که من و بقیه افراد داریم سعی میکنیم واقعا درست ببریمش جلو و رعایت کنیم. ما همه مهمانیم در این کشورها. ما یک روزی قراره، من خودم واقعا یک روزی دوست دارم در کشور خودم برگردم. آرزو هر کسی. پس شماها میایید باعث میشید که این قوانین سخت‌تر و سخت‌تر برای افرادی بشه که واقعا حقشونه در یک شرایطی، یک جایی، یه مقداری آروم بشه. حالا امیرعلی یه نفس عمیق بکش. یه چیزی من بگم آرزو، میدونم وقتمون تموم شده. یک جمله: قوانین مهاجرت در بریتانیا، پناهندگی در بریتانیا از 2 ماه پیش بسیار سخت‌تر شده و گفتم به طور مشخص کسانی که از طریق‌های طرق خطرناک مثل قایق میان دیگه بهشون شهروندی بریتانیا اعطا نخواهد شد. ممکنه پرونده پناهندگیشون قبول بکنن ولی هرگز شهروند نخواهد شد و این دقیقاً به این دلیله که گفته میشد اولا کنترل این قایق‌ها بسیار هزینه برداره برای دولت بریتانیا و دوم اینکه هیچ شیوه مشخصی وجود نداره که ما بتونیم راستی آزمایی بکنیم افرادی رو که با پرونده‌های مختلف و با ادعاهای مختلف این کشور میان. باعث تأسف واقعا. بچه‌ها ازتون میخوام که یک نفس عمیق بکشید. دیگه از اینجا میخوایم اینجوری بیفتیم توی سرپاینی از اینجا به بعد برنامه. شما الان لیدر برنامه هستی، نمی‌تونی پذیری از ما بفرمایید. بذار چای، لطفا یه چای برای بچه‌ها، دهنشون خوش شده اینا. آره. خب میگن که از اتاق فرمان گفتن شروع کنیم، من براتون آب و چای میرسونم. خلاصه بچه‌ها من میخوام بهتون الان یک صدایی بدم، گوش بدید و شما برای من حدس بزنید که این چه صداییه. بشنویم. مشخصه دیگه. آخه چیه؟ مشخصه دیگه. بینندگان عزیزمون تو کامیونیتی تا نگفتیم بنویسیم. نه میدونیم بابا، صدا مشخصه آخه. چی بود؟ صدای چیه؟ تو اول بگو. چرا آخه مشخصه دیگه، صدای حیوانات دیگه، صدای گرگ. نه بابا. گرگ و سگ پرنده و پرنده. خب بگو ببینم. تو خبر میدونم حدود دیگه. سگ چیه منو؟ چه حیوانیه؟ نه پستاندار. نه آقا صدای واقعا صدای بچه چوله سگ و گرگ و اینا صداشون همین دیگه. سگسانه. خیلی خب این صدای 2 تا بچه چیه؟ گرگه. آخه میدونم کدوم خبر رو می‌خواید بگید. الان دیگه فهمیدین چیه. صدای 2 تا توله گرگه که اینا به روش معمولی و طبیعی که بچه گرگا به دنیا میان به دنیا نیومدن. اینا مال مثلا 10-15 هزار سال پیشن که یک شرکتی اومده اینا رو دوباره، اینا منقرض شده بودن و یه شرکتی اومده به روش‌های خیلی سخت و پیچیده اینا رو دوباره تولید کرده. بریم همون ویدیویی که صداشو شنیدیم و ببینیم. بچه مایی که من داره قطع میشه. خب چون بیشتر حرف میزنیم. آره دیگه من نمیتونم بفهمم. یک رقابتی به وجود بیاد بین من و آقای همدانی. آقای همدانی بابا مثلا بار بهت گفت. شما پسر آقای همدانی. آقای همدانی، من از این به بعد میخوام بهت بگم آقای همدانی. همدانی جونیور. همدانی جونیور. آقا این یک شرکت زیست فناوری به اسم کلوسل بایوساینس اومده این 2 تا توله رو همونطور که گفتم بازسازی یا چجوری بگم ضد منقرض کرده، نمیدونم کلمه‌اش چی واقعا. انقراض پیدا کردن دوباره تولیدشون. دقیقاً اینا رو از طریق دی ان ایشون که یه دی ان ای از توی یه دندونی که 11500 سال پیش قدمتش بوده در آوردن و یک جمجمه از این گرگ ها که متعلق به 75,000 سال پیش بوده و اومدن اینا رو دی ان ای از اینا گرفتن، بعد حالا یه حرکت‌های روش انجام دادن و توش چیکار کردن؟ این گرگ های جدید رو به وجود آوردن. الان جیگر من میدونید چرا خون شد؟ چرا؟ مادر ندارن.
ای وای مادر دارن، حالا اونم برات میگم. اون کسی که به وجودشون آورده است دیگه. خب بگو ببینید. کامپیوتر نیاوردن که. ببین دلیلی که اصلا میان این کار رو انجام دادن، حالا ما اول برنامه گفتیم ببینیم که میتونیم برسیم به اینکه دایناسورا رو برگردونیم یا نه، که البته یه مهمون عزیزی داریم که بیشتر میخواد در رابطه با اینکه اصلا چطوری. آره دیگه وقتی که اینا تونستن برگردن دایناسورا هم میتونن برگردن. شاید هر انسانی رو میتونه خب وای پدرمون در اومد. دقیقاً پوینت اینجاست که حالا مهمون عزیزمون صبر بهت میگم، مهمون عزیزمون قراره که برامون توضیح بده که اصلا چطوری این کار رو انجام دادن. اما من قبلش میخوام بگم که نه، این حیوانی که برگردوندن یه فایده‌ای برای طبیعت و واسه چرخه طبیعی داشته که برگردوندن. خمینی که همه چیز ضرر بوده آخه چرا باید تکنولوژی اینا رو بدن دست جمهوری اسلامی، اونا که این چیزا نه، ولی اینو برگردوندن که بتونن چیکار کنن؟ محیط زیست رو درست بکنن یا نه همینطوری فقط همینطوری برگردن؟ مشکل جانشینی رهبر حل شد. نه به خاطر اینه که ببین یه سری هر گونه حیوانی برای اکوسیستم یک فایده‌ای داره و یک نقش خاصی رو ایفا میکنه توی طبیعت. بعد بعضی از این حیونا که منقرض میشن دیگه اون نقششون رو کسی نیست که انجام بده و چرخه رو به هم میریزن. به خاطر همین اینا با این تکنولوژی اومدن که همون حیوان رو یا حیوانی که میتونه جایگزین باشه برای اون چرخه رو چی کنه؟ پس احتمال خیلی زیاد میتونیم تقریبا بگیم در آینده میگم دیگه جایگزین رهبر پیدا شد. مهمون عزیزمون خواستم بگم در آینده تمام شخصیت‌های اصلی یخی برگردن. بچه‌ها میخوام برم سراغ مهمونمون هومن خلیلی عزیز، میکروب شناس و مهندس ژنتیک که ما البته به تهیه کننده پادکست زبان زد میشناسیمش. بله خیلی خیلی خوش اومدی هومن جان. درود بر شما، درود بر علی، درود بر امیرعلی عزیز و آرزوی عزیز. خوب هستی؟ درود بر تو، خیلی ما خوبیم، ممنون، مرسی. و چقدر جالب که این بار تو رو با یه تاپیک جدید داریم توی برنامه‌مون. البته شغل اصلیمه دیگه در کنارشون. من واقعا با فکرش نمی‌کردم هومن این تخصصت باشه و برام وقتی که بچه‌ها شروع کردن گفتن توضیح دادن برام خیلی جالب بودش که در کنار شغل اصلی که دارید فعالیت‌های به هر حال خیلی بزرگتری هم داری انجام میدی و واقعا ممنونم ازت که الان امروز هم تو برنامه ما هستی. هومن جان میخوام ازت بپرسم که اول که اصلا چطوری تونستن این کار رو انجام بدن؟ این دی ان ای رو چیکار کردن که 2 توله گرگ باش به وجود اومده؟ و اینکه با همین روش مثلا میشه دایناسورا رو هم برگردون؟ ببینید این شرکت گلوسار بایوسنس کار خیلی بزرگی کرده توی زمینه ژنتیک. ما برای اینکه بتونیم یک گونه‌ای که منقرض شده رو دوباره باز تولیدش کنیم یک مراحلی رو باید طی کنیم. این مراحل کلا 5 بخش هستن که در بخش اول ما باید اون دی ان ای که برای اون گونه منقرض شده است رو استخراج کنیم که معمولا همونطور که خود آرزو جان گفتی از یک دندان 13000 ساله و یک جمجمه 75000 ساله به دست آوردن. وقتی که این دی ان ای به دست میارن حالا ما باید بیایم بازسازی ژنوم رو روش انجام بدیم. در واقع ژنوم به مجموعه از دی ان ای ها ژنوم گفته میشه. ما حالا بیاد این بازسازی رو انجام بدیم که با استفاده از اون بانک دی ان ای که قبلا دانشمندا داشتن، اون بانک باستانی دی ان ای میان این کار رو انجام میدن. چون این دی ان ای که استخراج شده ناقص، تکه تکه شده بر اساس عوامل طبیعی، محیط، آب و هوا، این هزاران سال این دی ان ای در طبیعت بوده، ناقصه. بعد میاد یک ویرایش ژنتیکی روش انجام بدن. میان بررسی میکنن که چه گونه‌ای از لحاظ ژنتیکی تطابق نزدیکی به این گونه منقرض شده داره که همونطور که میدونین گرگ خاکستری 99.5% که شباهت زیادی بهش داره. حالا من اون ژن هایی که ناقص شده رو بر اساس یک ابزاری به اسم کرایسپر که حالا بعد در ادامه توضیح میدم این چه ابزاری هست میشه ازش استفاده کرد، اون قطعات رو حالا یا جایگزین میکنن یا اصلاح میکنن یا جاش میذارن. وقتی این دی ان ای و اون ژنومش ویرایش شد، حالا بعد اینو بیان به اصطلاح به یک تخمک منتقل کنن، به یک ماده هم نیاز دارن. اینو منتقل میکنن به یک تخمک ماده که از گونه همون سگسانان هست، به یک ماده سگ خانگی منتقل کردن، همین سگای خانگی که همه ما داریم اکثرا به اون انتقال. حالا شاید مینا سوال واسهشون پیش بیاد که بگن آقا خب ماده هم اینجا نقش داشته، 50% دی ان ای ماده رو میگیره، 50% دی ان ای. چرا به گرگ ندادن اینو؟ چرا به خود گرگ ماده ندادن؟ چرا به سگ اینو
اینا بررسی میکنن به خاطر اینکه اون شرایط محیطی ماده بعد از لحاظ ژنتیکی شبیه خود همون سگسانان باشه. حالا نیازی است به خود گرگ خاکستری انتقال کنن. شرایطی که تخمک سگ خانگی داشته شرایط استیبل تری بوده برای اینکه بتونن اون جنین رشد کنه. ولی خب اینو من می‌خواستم بگم که تمام اطلاعاتی ژنتیکی اون تخمک ماده رو اینا تخلیه میکنن که کمترین تاثیر رو از ماده داشته باشه و در نهایت اون جنین که اون تخمکی که وجود میاد انتقالش میدن به رحم و در نهایت اون توله ها به دنیا آمدن. چقدر حالا میتونیم اینو بگیم که شباهت وجود داره بین آن محصولی که حالا داریم با آن چیز که مثلا 13,000 سال پیش روی کره زمین داشته زندگی میکرده؟ ببین سوال خوبیه. خب همچین کارهای مسائل ژنتیکی به عوامل خیلی زیادی بستگی داره. ما توی این اصلاح ژنتیکی که توضیح دادم که می‌خواستن این اصلاح ژنتیکی رو انجام بدن، عوامل مختلفی هست که میتونه توی ظاهر یا به اصطلاح توی ژنوتیپ یا فنوتیپشون تغییر ایجاد کنه. یا امکان داره، چون اگه دقت کرده باشی این توله ها دقیقاً مثل اون توله های 13,000 سال پیش نیست. خب عواملی وجود داره که مثلا ژن به صورت کامل بازسازی نشده، یا اشاره کردم محیط رحم با توجه به تاثیرات امروز، تاثیرات آب و هوایی، تاثیر هورمونی ماده، نوع تغذیه‌اش که با 13,000 سال پیش فرق داشته، اصلا از طرف دیگه تمام ژن‌ها فعال نشده. احتمال داره ژن مثلا پوز بزرگ یا جثه بزرگ در این ژنوم وجود داشته باشه ولی فعال نشده باشه. همونطور که ژن‌های بسیاری توی بدن تمام موجودات هست ولی بر اساس موقعیت‌ها، شرایط محیطی، نوع تغذیه، نوع هورمونات فعال میشن یا غیر فعال میشن. این عوامل دست تو دست هم داده و اینم بگم این ژنومی که به دست آوردن 100% تطبیق نداده با اون ژنوم 13,000 سال خود گرگ. تمام این عوامل دست تو دست هم میدن که این تفاوت‌های ژنوتیپی یا فنوتیپی تفاوت توی ظاهر یا توی ژنشون به وجود بیاد. این علتش اینه. یه سوال من سریع بپرسم فقط، آیا امکانش هستش که در آینده با توجه به قدرتی که هوش مصنوعی هم داره بتونن یک بار دیگه دستکاری بکنن، یک سری چیزها رو تغییر بدن تا بتونن نزدیکتر شاید بشن به اون مدل اصلی که در گذشته بوده؟ چون الان یه چیزی رو درست کردن دارنش، الان از همین باز یه چیز بهره بگیرن و بعد باز ترکیب بکنن با اون قدیمیه، شاید عددها رو بالا پایین کنن. نمیدونم، من اونقدر تخصص ندارم ولی 100% همینطور. چون این در واقع این گام اولی بود. البته نمیشه بهش گفت گام اول، چون همین شرکت قبلا روی موش‌های پشمالو داشته کار می‌کرده با هدف بازتولید ماموت‌های پشمالوی هزاران سال پیش. خب این یک گامی بوده به سمت پیشرفت و مسلماً در آینده شاهد همچین اکتشافاتی هستیم، ولی خب به مراتب فواید و ضررات خودش هم داره. البته یه جا توی برنامه خمینی رو می‌خوام واسه من فکر می‌کنم تفکرات خمینی اینا از بین نرفته. اینا مثل انرژی از حالتی به حالت دیگه تبدیل شده. واقعا دمت گرم. ببین فایده یه تهیه کننده پادکست سیاسی که همزمان ژنتیک هم بدونه دقیقاً همینه. و به همین دلیل خیلی خوبه که شما یک دامپزشک و خبرنگار رو داشته باشین که من باشم. دست بزنید. آخر همه اینا رو گفت برسه به خودت. واقعا خیلی ممنون استفاده کردیم از اطلاعاتت. دست در نکنه. مرسی. خب بچه‌ها خیلی برام بسیار علم پیچیده یا اصلا فوق‌العاده بود و میگم آدم هی براش هی سوال پیش میاد. بچه‌ها یه چیز خیلی کوچیکم راجع به این میخوام بگم. این گرگ همون گرگیه که جان سنو توی چی بود اسمش، این گیم آف ترونز یا همون بازی تاج تخت، توش جان سنو همون گرگه بود. و اتفاقا جورج آر مارتین که سازنده خالق این رمان یا این سریال این کلا نویسنده این داستان هستش، با این گرگا رفته عکس گرفته. حالا من یه چیزی که جالبتر من دیدم، امروز بود یا دیروز بودش، دیدم که اومدن مردم این گرگا رو حالا یا واقعا اتفاق افتاده یا اومدن فتوشاپی عکسشون رو گذاشته بودن رو اون صندلی اصلی اون تاج و تخته و خیلی چیز جالبی در اومده بودش واقعا. خب بچه‌ها بریم سراغ مهمون برنامه‌مون که مهمان دیگه برنامه بچه‌ها بله مهمان دیگه برنامه‌مون که بچه‌ها ما یعنی محال ممکنه که ما ایرانی‌ها با حداقل با یکی از موزیک ویدیوهایی که این کارگردان ایرانی، سوئدی، آمریکایی تا حالا ساخته و کارگردانی کرده خاطره نداشته باشیم. بریم چند تا از این موزیک ویدیوها رو ببینیم، بفهمیم راجع به چی می‌خوایم صحبت کنیم، برگردیم.
منو گذری دلو هر جا بخوای میبری یه روی خوش نشون نمیدی منو میکشی با این دلبری وای وای عجب کارهایی. خیلی و ممنون. فکر میکنم جان. تا الان یعنی من کمتر حالا موقعیتی که بتونم اینو بگم ولی نمیبینم اونقدر کارگردان دیگه همچین کارایی کرده بله، در این حد تصویرسازی. بله و خیلی ممنون از کمپانی آونگ و کلتکس دوستان خوبمون که اینها رو پخش کردن، ساختن و بیرون دادن. میخوام بگم که ولی خبر بد واسه ماهایی که اینقدر با موزیک ویدیوهاشون خاطره داریم، ایشون در حال حاضر مثل قبل دیگه موزیک ویدیو نمیسازن و رفتن تو کار خودروهای قدیمی و در رابطه با اونا خودروهای کلاسیک کار مختلف انجام میدن، ریویو میکنن. بریم یعنی ویدیو سازی و اینا پروداکشن اینا واسه اون کارها. بله جانم، پروداکشن برای میریم با خودشون صحبت میکنیم و از بله. خودشون میپرسیم که دقیقاً چی کار میکنن. خیلی خیلی خوش اومدین الک جان. سلام عرض خانم، خوب هستین شما؟ خیلی ممنون از شما، خیلی خوشحالیم که شما رو داریم توی برنامه‌مون. ممنون از شما، مرسی از دعوتتون. سال نو مبارک. سال نو شما مبارک بشه. الک جان، شما تو زمینه ساخت موزیک ویدیو فعالیت داشتین. تو خیلی از موزیک ویدیوهای ایرانی با هنرمندان بسیار مطرح ایرانی و حتی خارجی همکاری داشتین. کدومش براتون چالش برانگیزتر بوده یا کدومش رو خاص‌تر از بقیه میدونین؟ راستشو بخواین من اکچولی این لیست رو آوردم جلوم که دارم نگاه میکنم، نزدیک بین 650 تا 700 تا میوزیک ویدیو و تبلیغات، تیزر و چیزهای مختلف توی 20 سال اول من ساختم. سخت این انتخاب کردن ولی خب توشون همشون چالنج‌های خودشون، چالش‌های خودشون رو داشتن. خاص‌تر توشون بود ولی خب معمولا میوزیک ویدیوهایی که باید سفر میکردم و جاهای دیگه فیلم برداری میکردیم اون چالنج‌های خودش رو داشت، چون به خاطر اینکه بعد اونجا تهیه کننده استخدام میکردم، لوکیشن ها رو پیدا میکردم یا هر چی. یکی از سخت‌تریناش که بود یه میوزیک ویدیو بود برای یه رپر آمریکایی به اسم فلو رایدر که اگه یادتون باشه آهنگ شوریگاد لو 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 آهنگش اونجوری بود، اون رو میخوند، خیلی معروف شده بود. اینو ما توی میامی که گرفتیم خیلی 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 سخت بود. 2 روز 3 روز کار بود، گرمای و شرجی، هوا شرجی میامی بود که خیلی سخت میکرد و روی بیچ فیلم برداری میکردیم، توی کلاب فیلم برداری میکردیم و راننده های کامیون ما روز صبح نیومدن. من مجبور شدم خودم برم اون کامیون رو بیارم سر صحنه. توی میامی هم یعنی داشتیم راجع به تصدیق صحبت میکنیم، بدون تصدیق رفتم من یه کامیون 5 تونی رو برداشتم تصدیق کامیون. پلیس نت بگیره با الک جان. الک جان سوالی من ازت داشتم اینه که ولی با این همه شر و شور، اسمش رو اینجوری بذاریم، این همه تجربه موزیک ویدیو یه سبکی رو وارد کردی، به خاطر اینکه رو درواسی که نداره موزیک ویدیوی فارسی در خارج از کشور
چندین فاز مختلف داشت از بعد از انقلاب تا وقتی دست تو افتاد. چرا بازار ایرانی رو ترک کردی؟ نمیشه ترک نکردم من یعنی فیلم سازی رو ترک نکردم، ولی خب اتفاقی که افتاد 7-8 سال پیش، چون من ماشین خیلی دوست دارم و کلی سال بود فیلم سازی میکردم، ویدیو سازی میکردم. یکی از دوستای خوبم به من پیشنهاد داد، گفتش که نظرت چی این دوتا رو با هم کامباین کنی، تو که تمام وقتتو داری میذاری یا فیلم میسازی یا اینکه دنبال ماشین و ماشین بازی هستی، یک شنبه ها کارشو، شنبه ها نمیدونم سفر میکردیم میرفتیم به شهرهای دیگه برای ماشین اینا. یک دفعه یه لامپ توی سر من اومد که این دوتا رو با هم کامباین کنم. وقتی که این کارو کردم سال 2016-17 بود که چیز کردم، گفتم که خب این اکسپریانس که ما توی توی فیلم سازی دارم، بیارم داستان‌های زندگی صاحبای این ماشینا و داستان این 40-50-60 ساله 20 ساله این ماشینا رو بکشم به تصویر و این کار نوآوری بود و این ماشینا رو بازسازی میکنیم و بعدا توی آکشن میفروشیم. چون که نوآوری بود و مردم تونستن خیلی خوب تماس برقرار کنن با این مسئله، چون میتونستن بچگی خودشون، نوجوانی خودشون رو به تصویر ببینن با این ماشینا و یاد خاطراتشون، باباشون، عموشون، داییشون، خالشون که ماشینا رو داشتن. یک دفعه این کار خیلی گل کرد، خیلی بزرگ شد و گل کرد و یکی از دوستای دیگه هم گفت تمرکزت فعلا بذار روی این کار، میوزیک ویدیو رو که کلی سال انجام دادی، میتونی اینو بزرگش کن، بعد اگه خواستی چیز برگرد به طرف همین شغل قبلیت. ولی خب این انقدر گسترده شد و بزرگ شد و بین‌المللی شد که من دیگه فعلا 7-8 سال توش موندم. ولی خب چون هنوز داریم فیلم سازی میکنیم، من فیلم سازی رو میس نکردم، یعنی همون کارش دارم انجام میدم و این ماشین کلاسیک و فیلماشون هم درست مثل میوزیک ویدیو من درست میکنم تا حدودایی. علی جان، ولی یه جورایی از جواب سوال من فرار کردی. گفتم چرا بازار ایرانی رو ترک کردی؟ گفتن که توضیح به خاطر همین بود که چون تمرکز گذاشتم روی ماشین کلاسیک. حالا بعدن یکم بیشتر میریم با جزئیات بیشتری به کار ماشینی که دارین انجام میدین میپردازیم، ولی قبلش میخوام بپرسم ازتون که دلتون واسه حالا موزیک ویدیو ساختن واسه مخصوصا ما ایرانیا تنگ نمیشه و اینکه در حال حاضر یا پروژه‌ای دارید که دارید روش کار میکنید یا چیزی هست که در آینده بخواید روش کار کنید؟ اتفاقا چرا تو این سالا همیشه دلم تنگ میشد. بعد خوبی اینه که چون تعداد سالا خیلی زیاد بود، با بیشتر همکارام و خواننده ها و شرکت ها هنوز همه دوست هستیم، صحبت میکنیم. سال پیش یک دفعه این انگشت دستای حالت آرتیستی من شروع کرد دوباره خاریدن و میس کرده بودم برای میوزیک ویدیو ساختن. تصمیم گرفتم که دوباره امسال به اضافه این 7-8 سال اکسپریانس اضافی که گرفتیم توی ساختن فیلم‌های ماشین‌های کلاسیک، داستانا، برگردم دوباره یکم سلکتیو و به حالت اختصاصی خصوصی یه سری ویدیوها رو درست کنم که الان یه اناونسمنت کوچیکی کردم و خیلی از دوستا تماس گرفتم با من، گفتن که به قول پویا دادا میکشیمت میاریم تو. دوباره برگشتی با پویا، خانم نوشافرین عزیز، برادرم کامران، با شهیاد، با آقای پوبان و خواهرم و اشخاص مختلف شروع کردیم صحبت کردن. اولیش با خانم نوشافرین هستش که 100% شده و داریم کارش انجام میدیم که شروع کنیم و بقیه هم پشت سرش دارم میان. خانم نوشافرین سلام رسوندن که این اناونسمنت من بشه. چقدر عالی و ما خوشحالیم که ما اولین جاییم که داریم اینو. آره از طریق اینجا داره. اولین بار شما اومد بیرون لطفا خبر کنید که ما اولین نفر باشیم که نشون بدیم. حتما 100% با ایشون صحبت کردم و یکی از آهنگای خیلی قدیمیشون رو ایشون بازسازی کردن با آقای فرد میرزا. بسیار هم دارن و خیلی هم راحت با ایشون همیشه کار کردم. یکی از کولترین آرتیستایی که من تا حالا باهاش کار کردم. خیلی هم عالی و بی‌صبرانه منتظریم که بشنویم و ببینیم. حالا میخوام سوال بپرسم که برند کارتیولوژی فیلم چی هستش، هدفش و اصلا چه جور مخاطبایی رو هدف قرار داده؟ چرا این برند رو شما؟ کارتیولوژی ترکیبی از اسم لست نیم خودم کارتیو و توش کار هست، ماشین، از کاردیولوژی میاد قلب
همه رو با هم دیگه کامباین کردم که این اسم در اومد. برند بازسازی، خرید، فروش، فیلم، عکاسی و نمایندگی ماشینای کلاسیک، سپورت کار و آکشن کردن ماشینای مختلف. این فوکس اصلی، تمرکز اصلی کار ماست که بین‌المللی هستش، از اروپا، آمریکا، کانادا، مکزیک، آرژانتین، استرالیا و حتی دبی هم من و ایست ایژیا هم کلاینت داشتم و با هم کار میکنیم. ماشیناشون از کشورهای دیگه میفرستن برای ما. از ماشین قرار نیست بیادش اونجا، مثلا مینی بیادش اونجا از خود انگلیس. میگم از خود انگلیس قرار نیست ماشینی بیادش که بتونین این کار باشه انجام بدین، مثلا مینی از یا خود مثلا انگلیس. خود ماشین انگلیسی نه، ولی از انگلیس ماشین آوردم من برندهای دیگه. بعد یعنی که فرمونشون دست راست هستن. حالا من یه سوال داشتم، توی خب ویدیوهایی که من خود نگاه کردم بیشتر متوجه شدم که شما احساس میکنم البته به BMW سری 8 خیلی علاقه داری، مخصوصا این حالا خیلی شاید فکر کنم مدل جدید 2025 اینا، نه اون BMW قدیمی فکر کنم دهه 90 که چراغاش اینطوری هم باز میشه اینا. و خانم این علاقه زیاد به سری 8 از کجا میاد؟ یعنی واقعا بدون شک ماشین خیلی خفنیه، ولی آیا چیزی دیگه داره برای خودت؟ صدای کانستراکشن بیرون میاد. نه من بهشون گفتم که یه لحظه بریک بگیرم ولی متاسفانه گوش نکردن. نه اصلا همه چی اوکی. اوکی. اتاق سری 8 ماشین تینیجری عشق بزرگ منه و هیچ وقت این تموم نشد. من نزدیک 15-16 سالم که بود، یه تابستون بابام به من پول داد که برم گس استیشن یه چیز براش بخرم. من رفتم توی گس استیشن، تابستونم بود، پیاده بود، رفتم اومدم توی این مگزین استند. یک دفعه روی مگزین دیدم که این به 850 CSR قرمزش روی یه مجله بود و همونجا عاشق این ماشین شدم. من از اونجا هم چیز نشد، به جای اینکه اون چیزی که قرار بود برای بابام بخرم رفتم مجله رو خریدم با اون پولش. حالا بقیه‌اش چی شد و که ناراحت شد چرا این آوردی این مجله رو، مگه من گفته بودم بخرید؟ ولی دیگه از اونجا شروع شد، من عاشق این ماشین شدم. اون موقع $108,000 بود این ماشین، یعنی 200,000 $. امروز منم که خب 14-15 سالم بیشتر نبود، obviously نمیتونستم ماشین بخرم و این عشق با من همیشه موند چون این دیزاین خیلی تایملس قشنگی داره، پاپ اپ لایت داره، تکنولوژیش خیلی بالا بود برای زمان خودش و خوشگل ترین BMW بود که من به نظر من تو زندگیم اومده بود. قبل من 320 داشتم، بدنم 320 داشت و از اونجا دیگه با من موند و شد پلی برای من توی دنیای ماشین و ماشین بازی. 90% دوستا و آشناهام همه از توی این ماشینا اومدن که این گل گرفت و بزرگ شد. حالا یه چیزی، آیا داری میگه که یکی از آرزوها بوده که همچین رو داشته باشی، آیا ماشینه رو داری الان؟ آره منم می‌خواستم همین. اگه فضولی نیست، اگه دوست داری بگی. نه آف کورس، نه تنها دارمش، از 2006-7 تا به امروز فکر کنم نزدیک 80-90 تاشو خریدم و فروختم و داشتم. الان نزدیک 12 تاشو دارم. چند تاشو؟ 12 یا 100؟ 12 تا. 12 تا. خب ما یه دونه اینجا توی استودیو کم داریم، یکیشو نمیفرستی واسه ما اینجا میتونیم بذاریم توی دکور. حالا برامون بگو من امروز من می‌خواستم از توی استودیویی که همیشه ما عکس میگیریم و فیلم برداری که اینا رو بذارم پشتش بشینم جلوش، ولی این استودیو انقدر بزرگه، این اینترنتش همیشه سکچی و به قول معروف اسپاتیه. هی سعی کردم این ور رفتم اون ور نشستم، همش این اینترنت هی قطع میشه مثلا. گفتم که بهتر ریسک نکنم، به جاش مینیاتورشو گذاشتم. آره دیگه اونم کار میکنه. حالا ما فکر میکنیم بزرگن اونا. عالیه. آره خودشه. البته دوم شکسته. حالا برامون از برنامه‌های آینده‌ت بگو، مثلا نمایشگاهی در جریان داری در آینده، فعالیت خاصی قرار انجام بدی یا چیزی که فکر می‌کنی اگه اینجا بگی هیجان انگیز باشه واسه ما بینندگانمون؟ از نظر هیجان خب من نمایشگاه که نه، ولی
سفر زیاد میکنم برای کار و شرکت BMW من رو دعوت کرد که برم اونجا باهاشون یه ویدیو اختصاصی درست کنم برای M8 پروتوتایپ که فقط ازش یه دونه توی دنیا هست. اون داره میاد و به اضافه پارتنرشیپ هایی که درست کردم توی اروپا و کشورهای دیگه که قرار ماشینای کلاسیک اروپایی یا آمریکایی هرچی هست جای دیگه هستش اینا رو پیدا کنیم، لوکیت کنیم، میذارن توی کانتینر، میفرستن اینجا، ما اینا رو بازسازی میکنیم، درست میکنیم، فیلم برداری، عکس، اکشن و فروش، لابلاش هم میوزیک ویدیو. خیلی هم عالی. خیلی ممنون که همیشه موفق باشی و همینطور هر روز این به قول مخصوصا که داری میری با BMW صحبت بکنی و فکر گفتی که یه ماشین بیشتر نیستش و قرار شما بری اکسکلوسیو باشون کار بکنی و اینو براشون بسازی. قشنگ معلومه این دو تا بچه‌های ما اینجا ماشین بازم من هنوز داره آدم دوست داره. بذار من حرفم تموم شه. من هنوز دارم به موزیک ویدیوی نوشافرین فکر آقا منم میخواستم در نهایت اینو بگم که درسته شما الان رفتین تو کار ماشین اینا ولی خب کلا دور نندازین ما رو دیگه. یه 4 تا موزیک ویدیو خوشگل و خوب و ترند و نه 100% من فکر کنم ماهی 1-2 تا most probably انجام خواهم داد ولی خب سعی میکنم که یعنی قشنگ انتخاب کنم اون کاری که میخوام انجام بدم که همینجوری معذرت میخوام کیلویی نشه مثل 20 هیچ وقت کیلویی البته کار نکردی ها؟ یعنی همیشه موزیک ویدیوهایی که ساختی چه کیفیتش آلبوم 20 کامران هومن چه موزیک ویدیویی که برای کارهایی که من الان تو ذهنم از اون کارهای اول اصلا واقعا موزیک ویدیوی ایرانی رو بردی به یک جایگاه و هنوزم نگاه میکنی به اون موزیک ها با اون که گذشته خیلی ازش هنوز به نظرم کیفیتش خیلی بالاست. خلاصه آقای ملک خان خودت نمره 20ی. خیلی ممنون ازت. باید خداحافظی میکنیم. مرسی. خیلی ممنون. خداحافظ. بچه چه هنرمندایی داریم خیلی واقعا. حالا میگم شما اصلا تو ماشینی من تو ماشین تو موزیک من کلا اینجا تو کامنت داشتم میخوام یه سری نوشتن که ایشون همون برادر کامرون هست. بله ایشون الک برادر دیگه کامرون است. خیلی هم عالی. برادر هنرمند ایشون هم هنرمند. هر دو تا برادر واقعا دمشون گرم واقعا. بچه‌ها ما همینجا به پایان میرسیم و قراره که سوکان رو بدیم به امید و علی در هاب دیگه تا بینندگان عزیزمون بتونن تماس بگیرن و صداشون رو به گوش ما برسونن. بله. من از همینجا با بینندگان عزیزمون خداحافظی میکنم. یه چیزی بگم قبل خداحافظی. نه خداحافظی ایشون میکنه. منم میخوام تشکر کنم از تمام افرادی که واقعا تو کامیتی دارن پیام میذارن، به خصوص از سیا سرکشی، شوان، زهرا و تمام افرادی که امروز نمیدونم چجوری ازشون تشکر کنم. تعداد گیفت هایی که عجیب غریب هدیه دادن واقعا ممنونم. اگه اسم افراد دیگه نتونستم بگم واقعا ببخشید چون من فقط تا اینجا رو دیدم، معذرت میخوام ولی از همتون سپاسگزارم. در این دنیایی که خیلی تنهاییم من فکر کنم اهمیت این رسانه روز به روز داره بیشتر مشخص میشه. حمایت شما باعث میشه که این صدای مستقل بمونه. در ضمن آرزو وقتی کارش اینجا تموم میشه میره شیفت خانم محمودی شو شده. نه من شیفت خانم محمودی دادم به یکی دیگه اصلا. بعدش هم یه چیزی من فردا دارم میرم رنگ موامو عوض کنم. من اگه فردا با یه رنگ دیگه اومدم فکر نکنی یکی دیگه است خودمم. خدا نگهدار. شب خوش. خسته نباشید رفقا. الک کارتیوی عزیز رو من تا حالا ندیده بودم، با چهرهش آشنا نبودم، با چهرهش هم آشنا شدیم. چقدر خاطرات خوبی برام ساخته با ویدیو کلیپایی که درست کرد. علی آقای دوست داشتنی و عزیز، در میان این ابربحران هایی که پیش روی ماست اولویت ملت ایران چی باید باشه؟ این پرسشی که ما از شما هم داریم. لطف کنید هم در کامیونیتی دوستایی که روی یوتیوب هستن هم دوستانی که زنگ میزنن روی خط برنامه میان در این باره گفتگو کنیم و ببینیم نظر شما چیست در میانه ابربحران‌های اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی، زیست محیطی. یک پرسش بزرگ پیش روی ماست. اولویت امروز مردم ایران چیست؟ اقتصاد فروپاشیده، جامعه خسته و سرخورده و فقیر، شکاف ژرف میون طبقات اجتماعی، فرهنگ زیر تیغ سانسور و تحریف، محیط زیست رو به نابودی و بنبست‌های سیاسی مطلق. به کدومش باید بپردازیم؟ کدومش اولویت ماست؟ در این باره با هم امروز گفتگو بکنیم. شماره تماس براتون زیرنویس میشه، من هم از رو براتون میخونم. 2044 1183
240 991 شماره است که میتونید زنگ بزنید، رو خط برنامه بیاید در رابطه با نظراتتون با هم دیگه گفتگو کنیم. علی آقای دوست داشتین نظر شما رو من دوست دارم در این باره بپرسم. منم سلام عرض میکنم. من ببینیم فکر میکنم که همه اینایی که برشمردی همه اینا اولویت مردمه، ولی احتمالاً سوال اینه که اولویت ملت ایران با وجود همه این بدبختی ها، همه این وضعیت میان ابربحران ها دیگه، من ابربحران ها رو شمردم. ابربحران ها آیا باید چشم به عمان و مذاکره جمهوری اسلامی داشته باشیم با آمریکا؟ نتیجهش هرچی شد که حالا جلوتر احتمالاً خودت میخوای بهش برسی. تبلیغاتی که الان دارن بعضیا میکنن که استقبال شده از نمیدونم مذاکره و بازیایی که این مخصوصا اصلاح طلب اتفاقا دست بر قضا آماده دارم اون رو. آره یا نه، اولویت مبارزه برای سرنگونی این جمهوری، اساس جمهوری اسلامی با هر تغییری مثل گربه مرتضی علیه، در نهایت همین، یعنی ماهیتش تغییری نمیکنه، معامله کنه نکنه و نمیتونه ایران رو نجات بده. ما الان یک دولت ملی در ایران میخوایم که بتونه ایران رو از دل این ابربحران ها نجات بده، موجودیت ایران رو نجات بده، موجودیت ملت ایران رو نجات بده. همه اینا الان در آستانه در واقع در خطرن و نیاز به یک دولت و حکومت ملی در ایران داریم که این دولت و حکومت ملی تنها زمانی خواهد بود در ایران که جمهوری اسلامی سرنگون شده باشه. علی آقا، جمهوری اسلامی داره به هر دری میزنه تا برای خودش یک فضای تنفسی ایجاد بکنه و بتونه زمان بخره، شاید به این امید که این 4 سال یه جوری سحر کنیم این ترامپ بره یکی دیگه بیاد بتونیم. اونا دارن برای بقای خودشون میجنگن و کار میکنن. 1001 امتیاز هم ممکن از جیب ملت ایران بدن برای اینکه بمونن. ما تکلیفمون ولی خب با خودمون خیلی وقت روشنه. ما میهن رو باید آزاد بکنیم. مهم نیستش این مذاکرات به کدوم سمت و سو میره و چی کار میخوان بکنن. آره، این حرکت برای در واقع اون مسیری که میگی از مدت‌ها پیش شروع شده. نیکا و سارینا و همه این بچه‌هایی که کشته شدن برای اون مسیر بود. ترامپی در کار نبود. بله. حالا اینها برای نجات خودشون، نتانیاهویی هم در کار نبود. نتانیاهو هم نبود. اصلا کسی نگاهش به بیرون نبود. اصلا مردم ایران هم همیشه به خارجی‌ها میگفتن فقط به این جمهوری اسلامی امتیاز ندید. خب چیزی از کسی نخواستن. الان هم مسیر همونه و فکر میکنم در هر حالتی چه توافق بکنه با ترامپ جمهوری اسلامی چه نکنه، جمهوری اسلامی ضعیف شده تری مواجه خواهیم بود. ما با جمهوری اسلامی ضعیف تری مواجهیم که راه و مسیر سرنگونیش آسان تر از سابقه. ولی خب دیگه حالا بعضیا شروع کردن که تبلیغ کردن براشون که نه خوبه و مردم استقبال میکنن از اینکه حالا مذاکره. بله، اتفاقا یا گفتی من بهش بپردازم، می‌خواستم کم جلوتر بریم صحبتام. خب الان گفتی شبکه فارسی زبان عربستان سعودی که در لندن هم هستن یک مطلبی کار کرده به زبان انگلیسی: Public and political support grows in Iran for upcoming US talks. اینو آقای بهروز تورانی نوشتن که مدت‌ها در BBC کار میکردن و دارن میگن که هم مردم، عموم مردم، همگان و هم سیاسیون داخل ایران دارن حمایت میکنن از این مذاکراتی که قرار برگزار شه و این حمایت داره روز به روز بزرگتر میشه، داره رشد میکنه. حالا شما داره فراگیر میشه. یه نمونهش رو گفتید، نمونه‌های دیگه. یعنی الان شما ببینید توی فضای مجازی آدم هایی که مثلا چه میدونم اینکه عراقچی مقاله برای واشنگتن پست بنویسه، به هر حال عجیبه. آره، برای یه لابی وجود داره بین همین اصلاح طلبها و جمهوری اسلامی با اونور که براشون این رو هماهنگ کنه. دارن این تصویر رو میدن که ما الان داریم این کار رو میکنیم، میخوایم توافق کنیم و حالا یکی وحشیه، ولی فکر میکنم خود جمهوری اسلامی هم میدونه که با ترامپ دیگه وحشی و اینها کار نخواهد کرد. به خصوص ترامپی که الان این دعوای تعرفه ها رو با چین و اروپا شروع کرده. اصلا وقت نداره برای جمهوری اسلامی. سریع میخواد این قضیه رو حل کنه، بره به بقیه ماجرا برسه و میخواد یه چیزی داشته باشه. ببین از زمانی که این 3 ماهی که ترامپ اومده، به هر حال تمام شعارهای انتخاباتیش هیچ کدوم هنوز کاملا محقق نشده. شروع کرده
و نقدترینش جمهوری اسلامیه، چون ضعیفترینش، تو سری خورترینش جمهوری اسلامیه و میخواد اینو نقد کنه به عنوان یک برد تبلیغاتی، چون به هر حال تعرفه ها اختلاف نظر وجود داره تو آمریکا دربارش، بحث جنگ اوکراین و روسیه اختلاف نظر وجود داره، بهش انتقاد وارده، ولی درباره جمهوری اسلامی این وجود نداره و میخواد اینو نقد کنه به عنوان یک پیروزی و تحقیر در واقع جمهوری اسلامی و علی خامنه‌ای. اینو میخواد زود استفاده کنه. بنابراین جمهوری اسلامی هم میدونه احتمالاً کش دادن این بحثا و اینها خیلی جواب نخواهد داد، با ترامپ حداقل کار نخواهد کرد و باید امتیازهای بزرگ به ترامپ بده. در راستای همینم این تبلیغاتی که میبینیم میکنن طرفدارانشون در خارج، مثلا شما فضای اکس توییتر فارسی رو هم ببینین، باز اینا شروع کردن فعالیت رو که آره استقبال میکنیم، مذاکره خوبه، خوشحالیشون رو میشه دید، در حالی که مردم ایران، ملت ایران اصلا از این مرحله گذشتن. به قول فریدون انگار ملت ما نیستیم، باید بدونن که ما هستیم. و حالا در ادامه حرفی که زدی من اینو گفتم، حالا در ادامه اگه فرصت شد من بیشتر قطعاً علی آقا سپاسگزارم ازت. یک سری از دوستان و همیهنان ما پس از شنیدن خبر احتمال مذاکرات یه مقدار خودشون رو باختن، یه مقدار روحیه از دست دادن، یه مقدار به این فکر کردن که ای بابا پس کی پشت ماست؟ ما که گفتیم از اول خودمون باید پشت خودمون باشیم. در همین راستا به همین واسطه یک بریده از صحبت‌های دکتر همایونفر آماده داریم که راجع به روحیه صحبت می‌کنیم. او روحیه رو از دست ندید. بفرمایید. سپاس از شما واقعا. این بریده رو با هم دیگه بریده ویدیو رو با هم دیگه ببینیم، بچه‌ها برگردیم برنامه رو ادامه بدیم. فرانسوی‌ها یک ضرب المثلی دارن. میگن آدم وقتی سرمایه‌شو گم کنه یه چیز کمی رو گم کرده، وقتی آبروشو گم کنه یک چیز بزرگی رو گم کرده، اما وقتی روحیه‌شو گم کرد همه چیزش رو گم کرده است. ما در طول تاریخ به حکم طبیعت هر ملت کهنی دچار عوارض شدیم، حوادث به سر ما تاخته، ای بسا که شکست خوردیم، سرمایه اقتصادیمون رو از دست دادیم، حتی سرزمین اومدن تصرف کردن، گل مملکت رو گرفتن، اما دل این ملت رو هیچ وقت نتونستن تصرف کنن. بله علی آقا، در درازهای تاریخ ما بسیار گل این مملکت رو تونستن بگیرن، ولی دل این ملت رو چه گفته زیبا و جذابی بود. دین ببخشید اومدن دینشون رو تحمیل کردن. من فکر گل چون با دلم هم قافیه است میگم گل، اما دین و اینکه به هر حال اینکه این ملت همیشه به هر حال توی این فضاها بوده، حمله کرده. این جمهوری اسلامی هم اون پرانتزه است، اومده و اون فرهنگ غیر ایرانی خودش رو تحمیل کرده، ولی مردم دل مردم رو به دست نیاورده و روحیه ملت هم ضرور مسئله فرانسوی هم که گفتن که به نظر من درسته، روحیه ایرانی ها، تصمیمشون، عزمشون برای تغییر به نظر من عوض نشده، هنوز هست و من فکر می‌کنم امسال سالیه که اون تغییر به وجود میاد. یه مقدار از افراد جامعه، کسانی که از نسل‌های پیش هستن و دوره‌های پیش موندن، دارن سعی می‌کنن جلوی جوان‌ها رو بگیرن، بترسوننش، آی میگیرنت، آی زندگی تباه میشه، آی فلان میشه، آی بیسار میشه. اما خب نسل جوان و نسل زد کمر به همت بسته علی آقا که میهن رو آزاد کنه. ما داریم میبینیم چه اتفاقاتی بین این نسل جوان داره میفته و یه درخواست دارم واقعا از اون نسل، از اون پدر مادرایی که من امید رو ترسو و تو سری خور بار آوردن. تو خونه یه کار میکردن، میگفتن میری بیرون نگو ما داریم این کارو میکنیم، نگی تو خونه پاسور داریم، نگی تو خونه مشروب میخوریم، نگی تو خونه مهمونی بود. منو دروغگو بار آوردن، منو ترسو و تو سری خور بار آوردن. نکنید این کارو با این نسل. بذارید اونجور که میخوان فریاد بزنن، آنچه که فکر میکنن درسته، اونجور که میخوان زندگی کنن، اون چیزی که فکر میکنن حقشونه رو برن طلب کنن. انقدر چوب لا چرخشون نکنید، انقدر نترسونیدشون. اتفاقا شماها باید پروازشون باشید، بهشون بال بدید تا قله رویاهاشون بال بگیرن، اوج بگیرن، پرواز کنن. انقدر تو سرشون نزنید، انقدر نترسونیدشون، انقدر تو کنج خونه تو پستوها پنهونشون نکنید این نسل رو. این نسل میدونه چی میخواد، راهش هم میدونه از کجا میگذره، فقط بذارید به راهش ادامه بده. سنگ سر راهش نباشید، خواهش میکنم. یک بار میهن رو به این روز انداختید، به این بدبختی کشوندید همه ما رو، الان نون و ماستتون رو بخورید. خواهش میکنم بشینید به کارهای بدتون فکر کنید، بذارید این نسل
کارش رو انجام بده و راهش رو پیدا کنه. من یه شماره تماس جدید براتون بخونم رفقا: 2044 16 15 630 913 شماره تماس جدید هستش. با این شماره میتونید زنگ بزنید، روی خط برنامه بیایید و در این باره با هم دیگه گفتگو کنیم در میانه این ابربحران هایی که میهن و مردم رو داره تهدید میکنه. اولویت مردم ایران چیست؟ کجای کار رو باید بگیرن؟ از کجا باید آغاز بکنیم تا به گفته علی آقا از دل این ابربحران ها بتونیم سلامت عبور کنیم و میهن و ملت رو نجات بدیم از دست این نیروی شر و اهریمنی؟ علی آقا شما فکر میکنی اولویتمون چیست و از کجا باید آغاز بکنیم؟ اولویت که فهمیدیم. من یه کامنت درباره حرف خود بزنم. ببین خیلی از پدر مادرهای بچه‌هایی که الان میگی از نسل من و تو هن و ما اون تجربه رو داشتیم که محدود شدیم، نمیدونم ترسو بار اومدیم هر چیزی و فکر میکنم اون چیزی که در بچه‌ها تغییری که به وجود اومده و میبینی به خاطر پدر مادرهایی که از نسل ماست و آموختند از گذشتگان که در واقع عکس اون اتفاقی که برای خودمون افتاد با بچه‌ها رفتار کردن و به همین دلیلی که بچه‌ها اگه میگی شجاعن، اگه میگی بچه‌ها مطالبه گرند، شجاعت دارند، بدون ترس خواسته هاشون رو فریاد میزنن. این به خاطر اما خیلی از بچه‌ها رو داریم میخوان تو برنامه ما مشارکت بکنن، میخوان یه کاری انجام بدن، میخوان مهمون برنامه بشن، به صورت اسکایپی یا هر جوری، نمیذارن. نرو، نبیننت، نگو، میگیرنت. نکنید تو نطفه خفه نکنید یک شوق و یک ذوق و یک پر پروازی که داره برای اوج گرفتن باز میشه رو نزنید، خفه نکنید، تو نطفه خفه نکنید. خواهش میکنم ازتون بذارید بچه‌ها کارشون رو بکنن. میدونن علی آقا، میدونن چی میخوان، میدونن صلاحشون کجاست، میدونن راهشون از کجا عبور میکنه. اما حمایت کنید ازشون. دست کمترین کار اینه که حمایت کنید. اگر نمیرید سپر بلاشون نمیشید، جلوی راهشون هم نگیرید. مجتبی بهمون زنگ زد از تهران. علی آقا مجتبی جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. سلام امید جان، بروی وقتتون بخیر. وقت شما هم. مزاحمت شدم. مجتبی هستم از تهران زنگ میزنم. خوشحالیم. من یه انتقاد و یه گلایه از شما دارم امید جان. من در خدمتم. عرض به حضورت که من چندین بار شما از این عبارت و از این جمله استفاده کردین در خصوص به یه نوعی تحقیر کردن و یا مقصر دونستن در واقع کسایی که انقلاب 57 رو به پیروزی رسوندن. البته من قصدم به هیچ وجه دفاع کردن از این انقلاب نیست. بله. اما با توجه به فرمایشی که خود شما میکنید و با توجه به فرمایشایی که خود شاهزاده میفرمایند، ما الان نیاز به یه اتحاد و یک رنگی و یه همدلی داریم. این جملاتی که شما در رابطه با در واقع اون قشری که و اون نسلی که به نوعی با عبارت شما این مصیبت رو در واقع به نسل‌های دیگه هم منتقد کردن، نکبت البته حالا چه اشتباه کردم و یا سهواً و یا عمدن باعث به ثمر رسوندن این انقلاب قضایی سال 57 شدن، این که شما مرتب اینا رو بخواید تحقیر کنید و در واقع به نوعی محاکمه کنید و اینکه حتی عباراتایی به کار میبرید که به نظر من یه مقداری حتی زشت و زننده است برای شبکه وزینی مثل من و تو و از همه مهمتر است کردم این باعث از همگسستگی این اتحاد میشه. یعنی به نظر من اصلا الان توی این موقعیت زمانش نیست که شما مرتب بخواید از این که کسایی که این انقلابو حالا به هر دلیلی اشتباه و ندانسته قدمی در این رابطه برداشتن، اینو هی مرتب شما
با یک الفاظی به نظر من که شاید خواهش میکنم ممکنه صحبتتون به کار میبرید. بله آقا مجتبی دوست داشته من 2 تا پرسش ازتون دارم. آره ولی من فقط این که امید جان شما این چیزی که امید در انتقادی که میکنه از همه اونهایی که در اون سال 57 بودن که نیست، اونهایی که کماکان از اون وضع دفاع میکنن، از اون شورش 57 دفاع میکنن و دفاع میکنن، هنوز با در واقع پهلوی دشمنی میکنن. منظور امید اغلب اونهاست. هیچ وقت ندیدم که عموم بگه هر کسی در اون در واقع شورش شرکت کرده فلان. عذرخواهی میکنم اگر میام توی فرمایشتون. ببینید این فرمایشی که شما دارید میکنین متین، ولی این عبارتی که امید عزیز به کار برد این تداعی کننده این فرمایش شما نیست. من مجتبی جان ببخشید من برای اینکه زمان به درازا نکشه بچه دیگه هم رو خط هستن من 2 تا پرسش از شما بکنم اگه پاسخ من بدی ممنونت میشم واقعا. شما متولد چه سالی هستین؟ من متولد 1344 44 یعنی سال 57 شما 13 14 سالتون بود. بله احسن. اون موقع چیکار میکردین شما؟ من تو انقلاب ندانسته دنبال بزرگترم حرکت می‌کردم. من دیگه پرسشی ندارم. تو 1-2 تا از راهپیمایی‌هاش بودم. این نوجوان 13-14 ساله بوده. دقیقاً. بله من دیگه پرسشی ندارم واقعا. سپاسگزارم ازتون و ما هم اگر چیزی میگیم دوست عزیز و دوست داشتنی من ما یک فضایی ایجاد کردیم که بتونیم با مردم در ارتباط باشیم، مردم با مردم، ما با مردم، ما هم مردم، فرقی نداره، همه با هم دیگه بتونیم در ارتباط باشیم، خوراک ذهنی داشته باشیم. ولی یک گروهی هستن، یک جریانی هستن همچنان دارن از نکبت 57 حمایت میکنن، همچنان سد راه جوونا هستن، همچنان اون سالی که باید اصلاحات صورت میگرفت، نه دگرگونی و شورش و انقلاب کردن نمونه کار، امروز میارن تجویز میکنن به بچه‌ها که ما انقلاب کردیم اینجوری شد شماها نکنید. من رو سخنم با اون دسته افراده. یه سری هستن میگن آقا ما مثل خود شما نوجوانی بودن دنبال بزرگترشون راه افتاد، اصلا نمیدونستن چه خبره. رو سخن با اونا نیستش، رو سخن با کسیه که هنوز داره از کثافتی که انجام داده دفاع میکنه و همچنان پاش ایستاده. بله ما با اونا تو زاویه هستیم، مشکل داریم باهاشون، کشور رو به این تنگنا رسوندن، مردم رو به این بدبختی انداختن، هنوز دارن کرده خود دفاع میکنن. البته که باهاشون زاویه داریم دوست من، البته که الفاظی استفاده میکنیم شاید به خودشون بیان و این بحث پیدا نمیکنه به تمام جامعه، اون قشر خاص مد نظر ما هستش. علی آقا نکته اگه اصلا نه ولی خود این دوستمون آقا مجتبی هم گفتن این حالا به اشتباه در واقع انقلاب رو در واقع اون شورش رو کسی الان اگر بگه درسته باید باش بحث کرد بگه چرا فکر میکنه درسته. باید ببریم بیمارستان روانی بستریش بکنیم. اگه همچین حرفی بزنه. حکومتی آوردی که اول شروع کرده کشتار مردم ایران، بعد یه جنگ راه انداخته، بعد دوباره اعدامای پاکسازی هایی که انجام داده، بعد این میگم همه اینا رو کشتارها و اینها، بعد هنوز هم داره میکشه، سرکوب میکنه و وضع کشورمون رو ببین شما، یعنی یک نکبت به تمام معناست دیگه، واقعا جای دفاع نداره. صحبت امید هم در تمام این مدت من به هر حال حداقل روزهایی که من کنارش بودم درباره اونهایی که هنوز دفاع میکنن از این فاجعه‌ای که به سر کشور اومده. شما که خودتون هم گفتید اشتباهی بود. همین. بله بچه‌های کامیونیتی هم دارن اینجا در بحث ما شرکت میکنن که دعوتشون میکنن به آرامش. کاوه از کرج بهمون زنگ زده. کاوه جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. الو درود بر شما امید عزیز و مهمان گرامیتون. درود بر روی ماهت رفیق. بنده با 400 تا ساچمه تو بدنم دارم خدمتتون صحبت میکنم با یه وثیقه 4 میلیارد تومانی الان آزاد هستم بیرونم. و اینکه میخوام بگم من الان 43 سالمه، تمام تلاشمو کردم که تو این انقلابی که پیش رو بود کاری انجام بدم، ولی متاسفانه چون همه پشت و یار هم نبودن به نتیجه ای نرسید. امیدوارم تو آینده با این مشکلاتی که پیش رو داریم همه دست به دست هم بدیم و بتونیم یه کار ثمری رو انجام بدیم. تو ساچمه هایی که اصابت کرده بهت در کدوم ناحیه از بدنت رفیق؟ از زیر شکم به پایین. زیر شکم به پایین. و الان تو چه مرحله هستی؟ درمانت داره پیگیری میشه یا حق درمان هم حتی نداری؟ نه متاسفانه چون ساچمه ها خورده به قسمت‌های رگای عصبیم. پزشکا گفتن اگر در بیاره ممکنه فلج بشم و به همین خاطر نمیتونم دست بزنم بهشون.
و توی ایران نمیشه بهش دست بزنن یا جای دیگه اگه تو دنیا بری میشه یه اتفاقی برات بیفته یا یه بهبودی حاصل بشه؟ بله این امکانش هست ولی تو ایران نمیتونن. بله خیلی متاسفم واقعا. کاوه تو برای من رفتی، برای ایران رفتی و این حقت نیست برادر. امیدوارم بهبودی حاصل بشه و نمیدونم چی بگم، نمیدونم واقعا، ببخش منو. خواهش میکنم، متشکرم. کاوه عزیزم پیش از اینکه اصلا جدا بشیم با توجه به اینکه تو جان کف دست گرفتی و به خیابان‌ها رفتی، فکر میکنی اولویت مردم ایران امروز چیه؟ آزادی، امنیت. یعنی ما از سفره‌های خالی هم عبور کردیم، الان فقط امنیت و آزادی، یعنی معیشت هم دیگه برامون معضل نیست. نه واقعا دیگه، چون دیگه تو سفره‌مون چیزی برای خوردن نداریم. فقط الان دنبال اون آزادی هستیم که اگر آزادی امنیت بیاد بهتر سفره‌هام پر میشه. بله ولی خب با حضور حکومتی مانند جمهوری پلید و منحوس اسلامی فکر نمی‌کنم آزادی و امنیتی به دست بیاد. سپاسگزارم از تماس رفیق، امیدوارم یه شرایطی پیش بیاد، یه اتفاقی، پیشرفت تکنولوژی، آزادی میهنی بشه به شماها بیشتر رسیدگی کرد. یه ویدیو علی آقا از آسایشگاه اعصاب و روان اومده بود بیرون، دوستایی که تو جنگ، نمیدونم دیدی اون ویدیو رو یا نه، تو فضای مجازی خیلی منتشر شد، خیلی پخش شد. کسایی که رفته بودن بجنگن، رزمنده‌ها و جانبازانمون تو بیمارستان اعصاب و روان چه شرایط بد و سختی دارن و چه جوری دارن زندگی رو سر میکنن و حقشون نیست واقعا اینجوری. خیلی آدم در خودش فرو میریزه وقتی میبینه. بریم سراغ تماسای تلفنی، من الان برم بالا منبر دیگه پایین نمیام. بریم کرمان با افشین صحبت کنیم. افشین جان درود بر تو، رو خط هستی. افشین با حمید صحبت میکنیم از تهران. حمید جان درود بر تو. حمید بله بله خوبی؟ الو صداتون رو داریم حمید جان. رو خطی حمید جان، میشنوی منو؟ بله بله ما هم شما رو میشنویم. قربونت برم، در خدمتی، فدات بشم. به این مرسی. آقا همیشه شما صحبت از 57ها میکنید. بله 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 همین صحبت از 57ها میکنید. بله من خدمت شما عرض کنم که سال 57 همین جوونا شما بودید، دانشگاه تهران علم و صنعت شریف که اومدین تظاهرات کردین، استاد نجات اللهی در دانشگاه تهران تیر خورد و ما مردمان عادی پیرو شما دانشجویان روشنفکر اون موقع زمان بودیم. من استاد متولد 62 شما هم. رو متهم میکنید. من متولد 62 هم، اصلا نبودم اون موقع. من متولد 35 هستم. خب شما بودی، پس بودی، خوبم بودی. اتفاقا دانشجوی اون موقع خودت بودی فکر کنم. نه من دانشجو نبودم، من اون موقع سرباز نظام شاهنشاهی خدمت داشتم میکردم. به کجا خدمت میکردی شما؟ در ارتش خدمت میکردم من. بله فقط ارتش بود دیگه، کجا منظورش؟ ما اون موقع سرباز بودیم، ارتش خدمت میکردیم. همون دانشجوی دانشگاه تهران شریف صنعتی علم و صنعت بودن که روشنفکرای این جامعه بودن. نه آقا دانشجو که اسمش روشه، دانشجو داره میره دانش بجوه، روشنفکر نیستش هنوز که. اون اساتید دانشگاهی که همه چپ بودن و پیرو استاد نجات اللهی شما یادتون نیست؟ حرف ایشون درسته، اون مثلا نخبه ها در دانشگاه تهران تیر خوردن توسط تحصن بودن دیگه. یه بزرگ یه استاد دانشگاه داشتن، پیرو حرفای میدویدن دانشجو. آره ولی مردم عادی منم موافقم. ما پیرو دانشجوهای روشنفکر اون موقع زمان اون بودیم. شما ولی برای خمینی مثلا نرفتی نه؟ نه. همون. بسیار عالی. مردم عادی همه دنبال دانشجو روشنفکر رفتن. شما اینا رو فراموش کردین، ندیدین، خبر ندادین یا براتون نگفتن اصلا. نه ما هم خوندیم، هم خبر داریم، هم برامون گفتن، هم مستنداتش رو دیدیم، داریم، خودمون ساختیم. تهران که گوله خود شهید شد استاد رحمانی، اینا مگه روشنفکرای جامعه ما نبودن که مردم عادی دنبال خودشون کشوندن؟ خب ما مشکلمون با همیناست دیگه. مردم عادی که داشتن زندگیشونو میکردن، یه سری اومدن یه گوله آتیش انداختن تو جامعه، همه رو جمع کردن دور خودشون، گفتن حالا بریم توی آزادی و برابری. تهش هم شد این دنبال خمینی. من الان متوجه نمیشم واقعا منظورتون رو. بعدم شما میگی مردم ایران مردم عادی، مگه نمیگی اون موقع جمعیت ایران 35 میلیون تن بود؟
چند نفر تو خیابون ها بودن؟ ما مردم عادی دانش سیاسی نداشتیم. مشکل همینه دیگه. ما همینو داریم میگیم. اصلا ما داریم یه حرفو میزنیم. من نمیدونم بحث کجاست الان. ما داریم یه حرف میزنیم با هم. داریم میگیم یه سری آدم اومدن مردم رو گول زدن، کشور رو به آشوب کشیدن. نقد امید به شماها نیست آقا. شما واقعا مردم عادی که ما همیشه داریم میگیم مردم عادی که تأثیری نداشتن توی اون فاجعه. همین مثلا روشنفکرنماها و نمیدونم این گروه هایی که توی دانشگاه همین سایدی مایدی و همین کج و کوله ها و استاد روشنفکری نمیدونم فلانجا و استاد فلسفه فلانجا و فلان شاعر و فلان نویسنده و فلان خواننده، اینا ما رو به بدبختی کشوندن دیگه. میگن اون موقع والله میگفتیم نکنید، اینا خوب نیستن، کسی گوش نمیکرد حرف ما. بعد من نمیدونم این نسل چرا اینقدر طلب داره از ما. ما که نبودیم که. من خودم متولد 62 ام. شما بودی، شما دیدی، شما کردی. شما میتونستی 4 نفر رو بکشی کنار باهاش صحبت کنی که نکردی. از ما چرا طلب دارید؟ ما داریم یه پرسش ساده از شما میکنیم. آگاهی نداشتی رفتی تو خیابون؟ میگی بله آگاهی نداشتم، نمیدونستم دارم چی کار میکنم. میگیم خب الان با آگاهی رسیدی کاری به کارمون نداشته باش. میگه نه نمیتونم، بازم میخوام بهت کار داشته باشم. ما چیکار باید بکنیم با شما؟ ما کجایش این نسل رو بگیریم که از ما بکشه بیرون، از زندگی ما سرشو در بیاره، بذار ما کارمون رو بکنیم؟ عجیبید واقعا. از پادشاه طلب داشتید، از مردم طلب دارید، از جهان طلب دارید، از برنامه‌های تلویزیونی طلب دارید، از رسانه‌ها طلب دارید. چی به ما دادید که پس نگرفتید؟ افشین دوباره بهمون زنگ زده از کرمان، امیدوارم این بار تماسمون برقرار بشه. افشین جان درود بر تو، رو خطی. افشین صدای تلویزیون اگه کم کنی با هم میتونیم راحت‌تر بریم جلو. خوبی برادر؟ مخلص. به آقای علی حمیدم سلام عرض میکنم. درود بر شما. این اولین تماس تلفنی ما با یه برنامه هست. محبت کردید، خوشحالیم که ما این نخستین تماس رو میگیریم. خیلی لطف کردیم که شاهنشاه رضا دوم رو دعوت کردیم به برنامه و بخواستم یه مسئله بگم. ببینید الان پدر مادرها، من البته خودم 54 سالم مجردم، ولی که پدر مادرها اینقدر درگیر معیشت خانواده هستن واقعا نمیتونن برن بیرون. مثل زمان شاه نیست که بازاریای تهران ببندن خرج آقای خمینی رسون تو هم بدن. نه الان جوری شده با این وضع دلار و اینا. من ماشین رو تصادف کردم چپ شده، الان شما خوابیده اونجا. بعد هر میگن که بعد اون رو میشد با 50 میلیون درستش کنیم، الان با 100 تومن هم نمیشه. ببینید پدر مادرها اینا که باید معیشت بچه ها رو تعیین واقعا نمیتونن به تظاهرات و اعتراضات و اینا برن. به خاطر اینکه خب اگر برن خب شب گوشه میمونن. برای همینه که جوونا خب باید در سال 57 الان شما من برنامه‌هاتون دنبال میکنم یا آقای زنگ زده بود واقعا چرا میگی رفیق؟ انگار شما مثلا رفیق استالینین بالرین شام میخوری. ببینیم تفکر چقدر پوشیده است. کمونیستی که شکست خورده تو سرمایه‌داری تو چین اصلا که هر جا، بعد این الان بیاد طرف یا آقا چرا میگی رفقا؟ مثل زمان شاه به کارگر میگفتن بنویسید عمله، کارگر استفاده نکنید که مبادا به ریسی بشه. زمان شاه که حتما ایشون بوده ولی نه کارگر. به هر روی افشین عزیز امیدوارم یه شرایطی پیش بیاد که ماشین رو بتونی یه صافکاری نقاشی بکنی و برگردی به مدار. الان مدار خارج شدی. اما ما در زمان شاه سازمان کارگران داشتیم. اصلا همین رو میخواستم. اصلا این ادبیات پادشاه نبود که بگید عمله. یه سخنرانی خیلی معروف داره میگه مگر من نگفتم بالاترین مقام مملکت که نخست وزیر باشد، حتی خودش هم نمیدونه و یک کارگر ساده که او هم مهم است. این ادبیات پادشاهی. عمله ما نداشتیم اصلا. اون زبان غیر رسمی که خیلی هم دیگه حالا استفاده هم نمیشه و استفاده نمیشد. نه توی ادبیات رسمی در نظام پادشاهی کارگر خیلی مشخص بود و
ما کارمند داشتیم و کارگر. بله. کارگران چرخ صنعت رو میگردوندن، کارمندان بوروکراسی مملکت رو میبردن جلو و عمله نداشتیم ما اصلا. هر کس تو هر جایگاهی که بود مقام، منزلت و کرامت داشت. این خیلی قشنگ بود که این جمهوری اسلامی اومد همه چی رو، یه عبارت قجریه بیشتر فکر میکنم از دوره قجرها عمله. صمدم تو فیلماش مثلا میگفت آی فعلگی تو بکن. نه. فعلگی هم میگفتن. خب بریم کجا بریم؟ تهران با خدانور صحبت کنیم. خدانور درود بر تو رو خط برنامه ای. درود بر شما آقا امید گل. بروی ماهت. آقا امید، من میخواستم یه مسئله به خدمتتون بگم. تا حالا نیومده بودم رو خطتون، ولی برنامه‌تون به یه شکلیه که آدمو وادار به واکنش میکنه. خب این به نظر ما خوبه. یه سری مسئله آره نه عالیه. مجبورم که یه سری مسئله رو بگم. بگو داداش. عرضم بزرگتون که این که اینا میان طلبکارن و طلبکارانه با مردم صحبت میکنن و از مردم طلب دارن، خب اینا یه سری روشون کم نمیشه، اینجوری به شما بگم. ولی در کل خدمتتون هستم که کسایی هم بودن در همون زمان که طرفدار همون نظام پادشاهی بودن، الان هم هستن و تا آخر هم خواهم بود. بله بیشک. بله به قول شاهزاده عزیزمون که میفرماید که بعضیا همیشه قسمتی از مشکل هستن و انگار اصلا براشون ایران و ایرانی اصلا مهم نیست و خدمتتون عرض کنم که انگار که میخوان همیشه یه سنگی جلوی پای مردم باشن. من تهران شغلم راننده تاکسیه. درسته. البته الان تو آژانس دارم کار میکنم، قبلا تاکسی داشتم. اون زمان که کسی اصلا صحبتی از شاهزاده و خانواده پهلوی نمیکرد، من به مسافرم تو ماشین میگفتم که تنها راه نجات ایران حمایت از شاهزاده رضا. و شما هم امروز یه سوالی رو مطرح کردین تو برنامه‌تون که الان تکلیف مردم ما چیه؟ آره اولویت اون اصلا کجاست؟ خدا نور. اولویت اون چیه؟ اولویت ما همیشه، من این گفتم از همون 20 سال پیش گفتم، اولویت ما حمایت کامل از شاهزاده رضا پهلوی به شکل خیلی قوی. ببینید الان خیلی خوب داریم پیش میریم و مراسم‌های 13 بدر رو می‌بینیم، مراسم‌های عید نوروز رو می‌بینیم، سال تحویل رو می‌بینیم، دارن پهلوی رو سپاه، ولی خیلی باید بیشتر از این باشه. یعنی ما اگر واقعا هر ایرانی اگر دلش برای خودش واقعا میسوزه باید حمایت تمام قد از شاهزاده بکنه، نه اینکه حالا مثلا بیایم بگیم که آره خدمتتون یه مطلب خیلی کوچیک من خاطرم اومد بگم خدمتتون. عزیزایی که میان بازنشستن، میان اعتراض میکنن، میان مثلا به حقوقشون که نرسیده، حالا هر چی، به جایی که بیای بگی یه اختلاس کم بشه مشکل ما حل میشه، یا بنر بزنی بگی ای رهبر آزاده دوزی چرا آزاده، یا جاوید شاه بگو ببین چند نفر میان پشتت وای میستن. رمز و کلید واژه این ملت برای پیروزی جاوید شاه و خلاص. ما تا زمانی که این سرلوحه کار تک تکمون و حرفای تک تکمون نشه نمیتونیم از این پیچ خیلی شدید عبور کنیم. بله موافقم باهات. سپاسگزارم از اینکه تماس گرفتی و اینی که برنامه رو دیدی و نتونستی ساکت بشینی، گوشی رو برداشتی و زنگ زدی، نشون میده که فکر کنم راه درستی رو داریم میریم. علی آقا ما هم همین رو میخوایم که هم میهنا زنگ بزنن، شرکت کنن، خوراک ذهنی به هم دیگه بدیم، اون چیزی که در ذهن میپرورانیم، پشت پیشانی میپرورانیم و بیاریم بیرون، با هم دیگه تقسیمش بکنیم، از زوایای گوناگون به یک نکته نگاه، به یک نکته یا یک موضوع نگاه بکنیم. اینا بهمون کمک میکنه. سپاسگزارم ازت رفیق. آوا رو باهاش صحبت بکنیم. از سپاهان اصفهان بهمون زنگ زده. آوا جان درود بر تو رو خطی. سلام. بروی ماهت خانم. شب شما بخیر. شب شما هم. من یک بار دیگه هم شبای گذشته زنگ زدم. میخواستم اول از شما تشکر کنم. خواهش میکنم. بچه‌های تلویزیون من و تو، آقای کیوان عباسی و همسرشون و همه گروه من و تو، چون خیلی در آگاه سازی مردم ایران شما تلاش کردیم و موفق بودیم. این رو بهتون بگم. سپاسگزارم ازتون خانم. مسئله حجابه، خواهش میکنم. دوم مسئله حجابه که شکست خورد
در ایران به لطف شما و اینکه مردم خودشون خواستن. میتونم بگم خانم آوا خوبید شما؟ بله یه لحظه احساس کردم بغضی شدین. شد یک لحظه احساس کردم. نه قطع شد. بله. مسئله بعدی که من به شما میگم میتونم قطع بشه تون میگم. خب اینه که اصلا انرژی هستی و توافق به نفع ما نیست. آمریکا بیاد جنگ بشه به نفع ما نیست. ما فقط میخوایم قطع شد. ما فقط میخوام آخوندا برن و مملکت آزاد بشی. همون جملتون رو کامل کردم. دم شما گرم علی آقا. علی آقا نظر شما راجع به تماسات اینجا بشنوم. من با تماس آخر و تماس ما قبل آخر کاملا موافقم. حالا دوستمون گفتن که یه عده‌ای از قدیم طرفداران نظام شاهنشاهی بودن و هنوز هستن و خواهم بود. ما فیلماش هم داریم. و من فقط اضافه کنم که الان تعدادشون و درصدشون بسیار زیادتر شده. خیلی از مردم به هر حال به این رسیدن. حتی اونهایی که سال 57 ساکت بودند، خاموش بودند، خاکستری بودند، الان به هر حال بعد از تجربه چندین ساله جمهوری اسلامی و انقلاب 57 و همه اینها به این رسیدند که راه نجات ایران چیه و خیلی الان به هر حال محبوب ترین چهره‌ای که در بین تمام ایرانی‌ها هست نماینده همون نظام پادشاهی و شاهزاده است. در مورد صحبت آخرشون هم منم موافقم. همین حرف ما هم زدیم که نمیدونیم واقعا توافق اصلا از چی به ما میده و عدم توافق و یه حمله نظامی چی به ما میده. هیچ کدومشون ملت ایران تو هیچ کدومشون اصلا نیست و خاص ملت ایران که همون اولویتشه اینه که مبارزه کنه این نظامی که ضد ایرانیه، ایران رو به این وضع و فلاکت رسونده و وضعیت ایران رو میبینید دیگه. یه نفری که توی اعتراضات ساچمه خورده نمیتونه اصلا خودش رو درمان کنه. نه امکاناتی وجود داره و ما میخوایم این وضع تغییر کنه. ملت ایران میخواد این وضع تغییر کنه. اون دختر نوازنده که کنار خیابون داره شهر رو زیبا میکنه، روح مردم رو لطیف میکنه، ویالون میزنه، نیایید بگیرید ببریدش با اون خشونت. ما اینو نمیخوایم تو جامعهمون. بچهای ما نباید این صحنه ها رو ببینن و مردم باید حمایت کنن ازش. اون یکی از ماست. اونجا داره در واقع هنرش رو عرضه میکنه به همه ولی خب دیگه متاسفانه. علی آقا من 6 سال یا 7 سالم بود سر پل تجریش یه نفر رو اعدام کردن. باورت میشه 43 سالمه هنوز بعضی موقع خواب این پاهاش اینجوری لرزید، دم پایی افتاد، هنوز میاد تو خوابم میبینم صحنه‌شو. چه کاری با روح و روان بچه میکنید؟ گوسفند سر میبرید جلوشون، اعدام میکنید در ملأ عام. آقا ما نمیخوایم اینا رو تو جامعهمون داشته باشیم. ما نمیخوایم این صحنه ها رو. اصلا شما رو نمیخوایم. ما آخوند نمیخوایم، دولت مذهبی نمیخوایم، اصلا نمیخوایمتون. الان ما کیو باید ببینیم؟ با کیو باید صحبت کنیم؟ عجیبی دا بابی، برید دیگه. ای بابا آرتا بهمون زنگ زد از تهران. آرتا درود بر تو رو خطی. امید جان، همکار عزیزت، روزتون شبتون بخیر. امیدوارم خوب رو به راه باشید. من هم سرم یه پزشکه ولی خودم بازنشسته هستم و واقعا پسرم رو فرستادیم امریکا ولی هیچی به هیچی نیست. یعنی دلار لحظه به لحظه گرون میشه و واقعا ما در فشار و نمیدونم چی بگم. ما شاهزاده رضا رو میخوایم، شاهزاده رضا پهلوی رو میخوایم تو خدای فراخوان بده. من شخصا با اینکه خانوادم، با اینکه مادرم، شوهرم مخالفن ولی با تمام وجود توی این فراخوانی که اگه شاهزاده رضا بده میرم، حتی با یک کلید خونه میرم، جونمم قلبمم فدا میکنم فقط برای آزادی مملکتم. همین. وقتتون رو نمیگیرم. ما این روحیه، این نگاه و این حس میهندوستی رو در جامعه بیشتر میخوایم. سپاسگزارم از تماستون. من یکی از رفقامون علی آقا در کامیونیتی، در این اجتماع کوچیک، البته بزرگ داره میشه دیگه، خیلی داره بزرگ میشه، یوتیوبی که داریم، یک دوستی داشتیم به نام همسیک که ایشون ناراحتی قلبی عمل باز قلب انجام داده بودن و اینها. الان اومدن توی گروه دارن از بچه‌ها تشکر میکنن که براش دعا کردن، حواشش. میگه من خیلی مدیون بچهای گروه هستم. خواستم بگم یکی از اتفاقات دیگه که اینجا میفته اینه که ما کلی رفیق پیدا کردیم، تبدیل به یک خانواده شدیم و اینجا خیلی بچهای هوای همدیگه رو دارن.
خیلی سراغ همدیگه رو میگیرن. حالا نمیدونم سوای این محیطی که ما داریم با همدیگه ارتباط گرفتن یا نه، ولی اینجا همه چی خیلی صمیمی و دوستانه است. خواستم بگم جای شما خالیه که تو این جمع باصفا باشید، به ما بپیوندید، ما رو جوین کنید، هم از برنامه بهره ببرید، هم این جمع دوستانه رو مثل یک ارتش پشت سرتون داشته باشید. بریم سراغ تماس‌های تلفنی. علی آقا بریم با شهریار صحبت بکنیم، از انگلیس بهمون زنگ زده. شهریار درود بر تو، رو خط برنامه هستی. درود بر شما عزیز علی آقای گل، خیلی خوشحالم که صداتون رو مجددا میشنوم. اولا که امید جان، من فکر کنم شما تو راه فوق‌العاده درستی هستین، به همین جهته که اشخاص مختلفی زنگ میزنن و یه اراجیفی در مورد اصلا من منتظر اون تماسام شهریار، باورت نمیشه من اینجا نشستم یه 57 زنگ بزنه باهاش خودمو سبک کنم. نه میدونی امید جان، ببین آقای مجتبی که گفتن ناسزاوار، چیزی که شما دارین میگی در حد لیسانس، اینا لیاقتشون خیلی بالاتر از این حرفاست، فحشای خیلی بدتر لیاقتشونه که بگیرن. اون آقایی هم که 35 مولد به دوران 35 بود و در ارتش بود، این هم جز اون دوستانی هستن که خرافه پرستی بودن که عکس خمینی رو با آفتابه تو ماه میدیدن اون موقع و متاسفانه هنوز اون افکار عقب مونده و متحجرشون رو دارن. امید جان، من یه چیز در مورد فقط خواستم زیاد وقتتونم نگیرم. مردم متاسفانه از سخنان پیروز ترامپ خیلی ناامید شدن. ببینید یه چیزی که واضح و مبرهنه، نه برای ملت ایران و نه برای ملت امریکا جنگ به هیچ عنوان به سود نیست. برای ما شما میتونید سوریه رو ببینید که چه بلایی بعد از این که اون به اصطلاح بشار اسد رفت، اسرائیل تمام منابعشون و تمام پایگاهاشون و تمام امکانات نظامی و مالی و اقتصادیشون رو همه رو با خاک یکسان کرد. یعنی سوریه رفت تا سالیان سال تا بتونه خودش رو برگردونه، که یعنی میشه تقریبا یه الگو برای دولت، برای کشور ما متاسفانه اگر اون اتفاق بیفته. برای دولت امریکا هم هزینه فوق‌العاده سنگین مالی تو این وضعیت خرابی که الان دارن از نظر تعرفه ها و غیره داره و سربازانشون از دست خواهند داد. طبیعتا اینا هم نمیخوان وارد جنگ شن. ترامپ اومد یه مسیجی، به نظر من اومد یه مسیج به این ارزشی‌های بی‌ارزش ایران داد که بهشون بگه ببینید این رهبری که شما راجع بهش صحبت میکنین که علی و حسین و غیره میکنه، علی و حسین برای هدفهای خودشون اینطوری که ما شنیدیم رفتند و کشته شدن و شهید شدن، ولی این آقا چون میخواد باستن خودش حفظ بکنه به دنبال اینه که بیاد توافق بکنه و با این توافق مثلا به یه مسئله برسن، شاید یه مدت دیگه رو کار باشن. ولی اینو فراموش نکنین، جیمی کارتر سال 77 78 یا 56 ما پادشاهمون رو به امریکا دعوت کرد و پشت بهش خنجر زد. سخنرانیش هنوز موجود هست، فکر کنم علی آقا هم پخشش کردن، که میبینید که تو به اصطلاح بیرون کاخ سفید چه وایساد داره با مردم صحبت میکنه. یه سری دانشجوی معذرت میخوام این واژه رو به کار میبرم، کثیفی که از پول بورسیه شاه استفاده کرده بودن اومدن اونجا با ماسک و اینا بر علیه شاه نمک خوردند و نمکدون شکستند. نمک امثال این نظیف و ظریف و کثیف و اینها تمام این کسانی بودن که این کار رو کردن و به فاصله کمتر از 9 ماه شاه رو با اون قدرت، با اون محبوبیت، با اون دوستی که با امریکا داشت از پشت با خنجر زدن و رژیم برگشت. هیچ ربطی نداره که اینا بیان بشینن الان با هم صحبت بکنن، توافق بکنن. اینا رفتنی هن. مردم ایران خواهش میکنم ناامید نشید و اینو بدونید که شما خودتون هستید که بر راهتون رو پیدا کنید. ما در خارج کشور وظیفمون اینه که تو تمام تجمعات و تظاهرات ها شرکت بکنیم که میکنیم و دوستانی که در خارج از کشور هستین خواهشم از شما اینه که این چراغ، این پل آزادی که شبکه من و تو رو آزاد و زنده نگه دارین، بیاین کمک مالیتون رو بکنین. 2 تا ساندویچ برگر میشه 13 پوند. 2 تا ساندویچ برگر میشه پول 2 تا ساندویچتون که ماهانه من و تو رو بخواین پرداخت بکنین، یا پول بوتاکسی که میخواین بدین 300 400 پوند پول 1 سال من و تو میشه. ولی از اون طرف میتونین آزادی کشورتون رو تضمین کامل بکنین، چون اگر من و تو نباشه انقلاب ایران، دگرگونی ایران سالیان سال به تعویق خواهد افتاد و هیچ اتفاقی نمیفته. فقط این شبکه است که میتونه صدای مردم ایران رو به تمام جهان برسونه. پسر 17 ساله من دانشجوه، شاید تو عمرش 2 دفعه ایران رو دیده، کار میکنه، درسم میخونه. خدا رو شاهد میگیرم بدون اینکه اصلا نگاه بکنه برنامه من و تو رو، ماهی 13 پوندشو داره از به اصطلاح
درآمدی که به اصطلاح از کاری که انجام میده داره پرداخت میکنه، وظیفه ملیش میدونه. 2 بار ایرانو دیده، آخرین باری که دیده 10 سال پیش بوده. دم شما گرم که این فرزند اینجور بار آوردی، انقدر به فکر، انقدر میهن دوست و انقدر مسئولیت پذیر. امید جان خدا رو شاهد میگیرم تمام دوستاش توصیه‌ای که به همه میکنه برای شاهزاده و خاندان پهلوی یعنی وظیفه ملی ماست. من که به ایران بر نخواهم گشت بعد از انتخاب، فقط دلم برای مردم ایران میسوزه. ملت ایران پاشید تکون بخورید که متاسفانه اگر خودتون نکنید، اگر وحشت از مرگ دارید، جنگی رخ بده، این آقایون سر کار باشن، باز هم خواهید مرد، باز هم نابود میشید. چه بهتر که دست به دست هم بدیم، ما از خارج شما از داخل. ریشه این به اصطلاح چی بگم کفار رو، ریشه این اشغالگران، نیروی شر که میهن رو اشغال کرده. باریکلا امید جان، اشغالگران کثیف رو بتونیم، چون اینا نه ایرانیان نه دلشون برای ایران سوخته، فقط یه مأموریت داشتن بعد از 1400 سال که بیان ایران رو نابود کنن و برن، که کردن متاسفانه. بیاین دست به دست هم بدین، شبکه رو زنده نگه دارین و خودتون به سرنوشت خودتون در ایران به دست بگیرین. شهریار جان دمت گرم، چه خوبم صحبت میکنی، چه ما 4 تا از این سفیرا مثل کوچیک‌ها دنیا داشته باشیم مشکل اون حله. دمت گرم فداتون بشم، تو هم مثل پسر من میمونی عزیزم. جاوید خاندان پهلوی، قربونت برم. شبتون بخیر، مراقب خودتون باشین عزیزم. دمت گرم، ممنون از تماس، چه تماس خوبی بود علی آقا. ساکتی نه دیگه، گوش میدیم. نه تو رو خدا بذار ما یکم ما گوش بدیم، مخلصی استفاده کنیم از نظراتت. بله حالا میخوای تلفن‌های ایران رو بگیم؟ من یه سر برم ایران هم هنوز وصل نشده، به همین دلیل یک سری به سوئد میزنم با حسین صحبت کنیم. حسین جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. سلام امید جان. به روی ماهت حسین جان. خوب هستی؟ من 57 دیگه پشیمون هستم که زنگ میزنم از سوئد. سلامت. من دورت بگردم. همین که سوئد داری زندگی میکنی معلومه پشیمونی. ببین مردم ما عزیز دلم، تا زمانی که دنبال قروفه هستن، آخوندا سر کار، تا 13 به در میرن غیر بدن، تا چهارشنبه سوری برن اون کارو بکنن، اینا به درد نمیخوره. امید جان ترکا رو دیدی اومدن تو خیابون نرفتن، باید بیان توی خیابون ملت نرن. عزیز دل من، یارو ریاضی به زنگ زد برگشت که من بازاری هم اگه ببندم میخواد تومون منو کی بده؟ چه تومونی به تو بدیم؟ چطور اون موقع که انقلاب شد نگفتیم تومون ما رو کی میدم؟ بابا ماها دقیقاً درست گفتن، ایرانی رو گشنه نگهدار، عرب و سیر. 200 سال اونور زدن تو سرمون، بعد از 200 سال تازه فهمیدیم که راستی عربا دارن بر ما حکومت میکنن، بذار یه کاری کنیم اینا برن. بابا بلند شید، به خدا بلند شید، به خدا بلند شید. اون چهارشنبه سوری، اون چیزی که من دیدم تو این سایت ها و اینستاگرام و اینور اونور، انگار که دیسکو گذاشته بودید. به خدا همونا اگه 4 تا مرگ بر خامنه‌ای میگفتین اینا حال روزشون میومد دستشون. ما انگار که دوست داریم به تو سری خوردن عادت داریم. خودت خسته نکن بابا، بلند شید مردم، به خدا دلار بشه 200,000 300,000 اینا براشون مهم نیست. اینا ایران هم میرن میفروشن فردا. اینا فکر میکنی که مثلا چینا میرن دیل میکنن با اون ترامپ، میرن هر جوری شده اینا میگن ما بمونیم، هر چی میخواد بشه بذار بشه، برای ما مهم نیستش. خدا شاهد امید جان، من توی سال مثلا قبل از انقلاب خدمت عرض بکنم تو جنوبی ترین نقطه شهر تهران خانم فرح پهلوی یک مدرسه درست کرد به نام مؤسسات آموزشی فرح. یعنی توی یاخچی آباد تهران. خدای من شاهده توی دنیا همچین مدرسه وجود نداره. یک مدرسه در حدود 50 هکتار. ببین تو لندن همچین مدرسه دارین شما؟ 50 هکتار بود این مدرسه. دختر خاله فرح پهلوی اونجا مدیر اون مدرسه بود، خانم بود، خدا رحمتش بکنه. ببین اتوبوس داشتیم ما رو میبردن میآوردن، تالار اجتماعات، بگم زمین فوتبال اندازه زمین آزادی خدمتت عرض بکنم 2 تومن میدادیم، یعنی ماهی 10 تا هفته 10 تومن میدادیم، میرفتیم غذاخوری. چه غذایی؟ امروز ماهی سفید، فردا چلو کباب، پس فردا زرش پلو، اینطوری از ما پذیرایی میکردن. خب معلومه فار شدیم.
اون نسلی که اومد توی خیابون آره یکم زیادی بهش رسیده بودن. آره بار شدیم. نمیتونست بپذیره. به خدا باید به من ببین امید جان، کاش که من تلفنم بعداً بهت بدم یه روزی زنگ بزنی من لحظه های انقلابو بهت بگم. خدا شاید میرفتن مرده میدوزیدن تو آقا مرده میرفتن تو بیمارستان میآوردن بیرون. به خدا من دیدم انقدر پادشاه ازشون نکشت به مرده دزدی افتاده بودن که جای شهید غالب کنن. امید به جان حسین ببین جیگر گوسفند رو می آوردن زیر این سوله‌ای که تو بیضه رو هستش میذاشتن، مثلا که نماز میخونن برای میت اون موقع سوله بود، آویزون میکردن میگفتن این جیگر رو از ساواک آوردیم. مردم هم به خدا باور میکردن. میدونی مردم این ساده بودن باور میکردن. آقا مگه عکس خمینی رو تو ماه باور نکردن و قسم میخوردن که دیدن؟ خود من به خدا میرفتم ماچ میکردم تلویزیون، خدا شاهد خمینی رو نشون میداد. آقا خودمو دارم میگم. بله. ببین سال 57 تمام ایران سال 57 درس میخوندن قبول شدن. من تنها کسی بودم تو ایران رفوزه شدم. ببین چه جهت مدرسه نمیرفتم. و اون دوران دیگه برای ما تکرار نمیشه مگر اقدام کنیم به روی کار آوردن یک دولت ملی و میهنی که آنچه از دست دادیم و به یغما بردن از ما رو باز پس گیریم. فقط در رابطه سوالش گفت با این شلوغکاری و 13 به در فلان اینا درست نمیشه. باید بگم اتفاقا یک رویداد خیلی مبارک رقم خورد و اتحاد ملی رو بین ما مردم ایران علی آقا به نظر من 2-3 مرحله برد جلوتر. بله. شما در این باره خواهش میکنم برامون کمی توضیح بدید. منم همینطور موافقم. به هر حال مردم باید همدیگر رو اول پیدا کنن. چهارشنبه سوری و نوروز و 13 به در خیلی اتفاقات بزرگی افتاد. مردم تونستن ببین این تصویر که توی مقبره فردوسی یا حافظیه یا خیام یا پاسارگاد مردم بیان علنا فریاد بزنند و بگن امسال ضحاک سرنگونه و شاه میاد بخونه و ما آریایی هستیم، عرب نمیپرستیم. همه این شعارها و شعارهای ملی دیگری که سر داده شد به نظر من یک اتفاق بسیار بزرگی بود و نوید یک سال بسیار ملی به ما داد. من فکر کنم خیلی مردم الان دیگه اعتماد به نفس بیشتری دارند، همدیگه رو تونستن پیدا کنند و خب این شروع دیگه. باید الان بر اساس این شروع برنامه ریزی بشه، هماهنگی بشه و بتونیم در واقع این اعتراضاتی که همیشه صحبت میکنی سازماندهی کنیم. کاملا باید موافقم علی آقا. ما این ضرورالمثل هم داریم میگن سالی که خوش است از بهارش پیداست یا سالی که نکوست از بهارش پیداست. بهار امسال رو خوب شروع کردیم علی آقا، خوب میزون شروع کردیم و میزون شروع کردیم با یه حس ملی میهنی، با یه اتحاد ملی و امیدوارم پایان سال وقتی برگردیم بهش نگاه کنیم بگیم عجب سالی رو پشت سر گذاشتیم، چه کارهایی کردیم، بزنیم رو شونه خودمون بگیم دممون گرم، از پسش بر اومدیم. میتونیم، ما بخوایم میتونیم، فقط باید بخوایم. بریم با بله خانم منیژه از دانمارک بهمون زنگ زدن. خانم منیژه درود بر شما، رو خط هستید. سلام امید جان. بریم ماهتون خانم. امیدوارم که حالتون خوب باشه و همینطور همکار عزیزتون علی آقا. من میخواستم یه نظر بدم. خواهش میکنم خانم. که ملت ما اینها که وقتی میان بیرون بهتر اینا همه هر کدوم به جایی که یک گوشه ایران جمع میشن و فریاد میزنن، اینا باید با هم همه برنامه بذارن جمع بشن یک منطقه که اینا جمع بشن یک عده بزرگی رو تشکیل میده. بله. و میتونن اونطوری همکاری و اتحادشون رو با هم بهتر نشون بدن به جایی که پراکنده. الان خانم منیژه مشکلی که ما داریم اینه که نمیدونیم چه ساعتی چه روزی کجا جمع شیم. همه این هماهنگی‌ها این درست میگه امید عزیز. این ملت عزیز باید با هم یک طوری با هم دیگه برسونن. این طوره دیگه دنبال این طوره میگردیم. بله به هم باید برسونن که این به این صورت بالاخره بتونن یه جا جمع بشن به جایی که پراکنده باشن. اتفاقا پراکنده بودن که نقطه قوتشه، این که اگه تمام شهرهای ایران با هم اعتراض کنن که خب دیگه اصلا جمع کردنش. من فکر کنم منظور منیژه خانم اینه که مثلا 4 تا بازنشسته اینور، 4 تا فرهنگی اونور، اینا رو یکاسه کنن در شهرهای گوناگون. میگن یه جا جمع شن همه. اینکه از همه جای ایران بیایم یه جا جمع شیم منیژه جون. قطع شد اصلا.
قطع شد. من برم با سیما صحبت کنم از UK، همین انگلیس خودمون به اون زنگ زده، یونایتد کینگدوم. سیما جان درود بر تو، رو خطی. سلام، خسته نباشید. به روی ماهت خانم. شرمنده، من اول از همه به اون دوست 57 که اول تماس گرفتن و خیلی ملو داشتن از 57 دفاع می‌کردن خواستم بگم که مردم ایران یه لاتاری برده بودن. یعنی رضا شاه و محمد رضا لاتاری کشور ایران بود و نتیجه عملکرد اون نسل 57 نه تنها این لاتاری رو از بین برد، بلکه هزاران خون ریخته برای ایران به جا گذاشت که حتی میخوام بگم حتی این خونها هم مهم نیست. اون چیزی که از این ایرانی ها مهمتره خود ایرانه که داره ذره ذره از بین میره. پس اتفاقا ما باید رادیکال باشیم و فقط همین رادیکال بودن ما رو به انقلاب میرسونه و به خاطر همون روز موعودی که امیدوارم نزدیک باشه باید من و تو حفظ بشه توسط ایرانی ها، تا چون در اون زمان این تنها رسانه‌ایه که ما میتونیم ازش اخبار رو بگیریم و بفهمیم که باید چه کنیم، که مثل دفعات قبل درگیر بیانیه و آدم‌های ناشناسی که کار رو به انحراف میبرن نرسه، چون شاهزاده این تنها رسانه‌ایه که از طریقش داره با مردم حرف میزنه. در رابطه با خود انقلابم خواستم، حالا این نظر منه، توی هر سیستم حکومتی بین 5 تا 10% مردم موافق اون سیستمن و بین 5 تا 10% هم مخالف اون سیستمن. یعنی اصلا مهم نیست اون سیستم داره خوب کار میکنه یا بد. سیما دارمت هنوز اینجا، میشنوی منو؟ پرید سیما رو ندارم. علی آقا سیما آخرین تماس بود رفقا. 2 دقیقه زمان داریم، دوست دارم بذارمش در اختیار شما. در پایان یه مطلبی هستش دوست دارم خودم به عنوان گلگی بیانش کنم. ای بابا، من حالا میخوای گلگی تو بکن بعد من حرف بزنم؟ نه حالا نه اصلا بفهم خارج از من باز به سوال برنامه برمیگردم. اولویت گذر از این جمهوری نکبت اسلامیه و این اتفاق با اتحاد و همدلی و همبستگی ملت ایران محقق میشه. نه کار آمریکایی هاست، نه اسرائیلی ها، نه هیچ کس، فقط خود ایرانی ها. درباره این لاتاری هم با دوستمون از لندن موافقم. 3 تا برگ، البته 3 تا ما شماره لاتاری برده که 2 تاش رو از دست دادن 57 یه دونش مونده برامون هنوز. یه دونش مونده. چه تشبیه جالبی. رفیقمون عالی اینجا بهمون میگه که لاتاری نه بخت آزمایی، جمع میشیم نه گرده هم میایم. یه رفیق داریم اینجا تمام واژه‌های بیگانه ما رو داره درست میکنه. دمت گرم، هر کی هستی کارت درسته، ممنونم ازت. علی آقا ما باید خیلی هم حواسمون به نیروهای نفوذی جمهوری اسلامی که در قالب بیزینس ها و مؤسسات و شرکت‌های خدماتی گوناگون بین ایرانیان دارن کار میکنن باشیم. برای نمونه یکی از این شرکت‌هایی که مثلا بلیت کنسرت ها رو میفروشه و اینها، توری که ما نامش رو گذاشته بودیم جاوید شاه رو پروموت نکرد، گفتم بلیتتون رو نمیفروشم، باید اسم تورتون رو عوض کنید تا براتون بفروشم. میدونی یه همچین اتفاقای اینجوری هم داره میفته. باید خیلی حواسمون باشه و باید مؤسسات و وبسایت‌ها و پلتفرم‌های موازی و اینها رو درست کنیم که نتونن روایت تک نفره داشته باشن. من بیشتر در این باره توضیح میدم براتون. یه نکته‌ای که خیلی دلم گرفته در این برنامه فرصتاشو فردا قطعا سعی می‌کنم دربارش براتون صحبت کنم. رفقا خیلی ممنونم که زمان گرانبهاتون در اختیار من و همکارانم در شبکه من و تو قرار دادید. ما اگر گاهی تند میشیم، گاهی بغض میکنیم، گاهی میخندیم، اینه که هیچ احساسمون رو از شما دریغ نمیکنیم و آنچه هست رو اینجا جلوی دوربین میاریم و با شما تقسیم میکنیم. امیدوارم از ما خورده نگیرید و نرنجید. مرسی که زمان گرانبهاتون در اختیار ما گذاشتید و دست هم بگیرید و ول نکنید. رفقا ما یه ملتی هستیم تنها، هیچ کس، نه نیروی خارجی هستش، داخلم که دیدید چه خبره، یه شاهزاده برامون مونده با یه حس ملی. اینا رو باید با هم ترکیب کنیم تا اون معجونی که می‌خوایم رو به دست بیاریم. حواستون باشه دستمو بگیرید و ول نکنید. ما جز هم کسی رو نداریم. مخلص. علی آقا خسته نباشید. مرسی.